خیلی از افراد از این نعمت شاید میشه گفت محرومن. صدایی که توی ذهنشونه پشتشون نیست و خیلی تلخه. خیلی تلخه که خود آدم پشت خودش نباشه. به زیتا که ویتو پارسا خوش اومدید. بلافاصله بعد اینکه فقط حس رو بگیرم میفهمم که نه. ویتو امروز به کوزی کورنر اومد تا با هم در مورد مسیرش صحبت کنیم. هم یه پارسایی 2 سال پیش 3 سال پیش بود که اصلا نمیدونست داره چی کار انجام میده. ببینیم چطوری توی یک بازه زمانی کوتاه روی یوتیوب تونسته 100,000 تا مخاطب جذب کنه. بیشتری بازی تأثیره که میتونه تأثیر بیشتری بذاره. به عنوان یوتیوبر چرا رفته سراغ موضوعات جدی و سمت سرگرمی سازی نرفته؟ دست کاردی که من داشتم برای شروع توی یوتیوب یکی از شاید سخت‌ترین دست کارتا بودش. به عنوان کسی که دغدغه توسعه فردی داره، چه پیشنهاداتی رو برای جوان‌ترا داره، برای نسل زد و آلفا داره؟ هر کسی الان میتونه یه سلبریتی اینترنتی باشه. توی این مسیری که طی کرده چه چیزهایی رو یاد گرفته؟ یوتیوب بازی تجهیزات نیست. چه چیزهایی رو به دست آورده؟ به خودم افتخار میکنم. چه بهایی رو پرداخت کرده؟ داره با پارسا وارد ارتباط میشه یا ویتو؟ در مورد اینکه فعالیت‌های استارتاپی با وصل شدن به یوتیوب چطور میتونه بهبود پیدا کنه؟ با کلمات کاری کنی که یک شخصی یه عملی اکشنی رو انجام بده. چطور میتونیم استفاده کنیم از نسل‌های جوان‌تر توی توسعه کسب و کارمون؟ شخصی هستی 50 سالته نمیتونی اون کار رو انجام بدی، آوتسورس کنی، نسل زد بیار، اون شخص میشناسه. در مورد آینده یوتیوب فارسی گپ زدیم. اون ویو مهمترین چیز نیست. اگه فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، با من و ویتو پارسا همراه باشید. من خودم مخاطبی که دارم هستم. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو هستیم با ویتو، یادآور میشم کوزی کورنر هدفش اینه در یک بازه 5 ساله به پادکست بین‌المللی تبدیل بشه. توی این مسیر کمکمون کنی با گسترده کردن دامنه مخاطبمون به ما فرصت و فضای این رو میدید تا بتونیم از مهمون‌های غیر فارسی زبان هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان. بریم سراغ گفتگو اصلی، ببینیم من و پارسا در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. چطوری پارسا؟ خوبم. خوبین؟ مرسی. دمت گرم به کوزی کورنر اومدی. مرسی دعوت کردین. گفتم بیای کوزی کورنر ببینم چرا اول از همه یوتیوب. انگار به قول یوتیوب یه پکیج خیلی کاملی برای من بودش که کارمو توی اون فیلد بذارم. چون هم تا یه حدی ذهنی داشتم که اصلا هایپر اکتیو، اصلا من توی ذهنم به قولی اگه مدیتیشن نکنم که اصلا دیسکوی توی ذهنم. یعنی اصلا حین همین صحبتمون یه بخش ذهن داره به کار فکر میکنه، یه بخش ذهن داره اصلا سناریوی خیالی رو تصور میکنه و به قولی انگار مشه خوبی میشد این که ذهن ایده پرداز توی فیلدی بذارم که جا واسه خلاقیت هست. انگار مشه خوبی بود. و از اون طرف من کلا اولا صحبت راجع به مسائل رشد فردی رو خیلی دوست داشتم. موقعی که توی این مسیر افتاده بودم انگار همش دنبال کسی بودم که راجع به موضوع باش صحبت کنم و خیلی سخت پیدا می‌کردم اون افرادو. و حالا این 2 تا زله، این مثلث و زله آخرم این بودش که من آموزش رو دوست داشتم. همیشه دوست داشتم یاد بدم یه چیزی رو. یعنی من یادم مثلا دبیرستانم بودم یه درسی حتی اگه نمیفهمیدم هم دوست داشتم یکم بفهمم که به اون دوستم یه توضیحی بدمش. مثلا توی حالت عجیبی حتی. از اون طرفم به نظر من، حالا بدون شک شما میتونید نظرتون رو بگین، یوتیوب یکی از بهترین مارکتایی که الان هر شخصی میتونه واردش بشه. فوق‌العاده پتانسیل داره و خیلی میگن ساله طلایی یوتیوب حداقل توی ایران شاید مثلا 5 سال پیش بوده. من به نظرم ساله طلایی یوتیوب ساله پیش روه. خیلی سالایی که دارم میان خیلی قراره واسه یوتیوب جالب باشه و به نظرم میتونه یکی از بهترین تایما برای ورود افراد باشه که راجع به هر چیزی که دوست دارن صحبت کنن. یه کلیدواژه‌ای به کار بردی، کارم. تو واقعا نگاهت الان به فعالیتی که روی یوتیوب داری به عنوان یک شغله؟ به عنوان شغلم میشه بهش نگاه کرد، ولی به صورت کلی بحث اینه که چقدر داری جدیش میگیری. این ذهنیت من این مدلیه که بازی تولید محتوا روی یوتیوب برای پارسا چقدر جدیه. خیلی جدیه، چون اصلا جدا از بحث کار یه سوالی که از خیلی از افراد میپرسن که ببینن هدفشون چیه، میگن که اگه همین امروز مثلا $100 میلیون بهتون بدن چی کار میکنید؟ و من موقعی که این سوالو ازم پرسیدن دیدم بازم به احتمال زیاد ویدیو درست میکنم.
چون اون زندگی به قولی هدونیستی که فقط آدم بخواد اشغال کنه، اگه جایی به بعد اولا خسته کننده است و شاید هم مثلا آسیب بزنه به آدم. مثلا من احساس میکنم فیلم گرگ وال استریت هم راجع به اینه تا یه حدی، که اگه هی بخوای بری دنبال لذت، هی بخوای بری دنبال اون دوپامین بیشتر، کوکائین، سکس، فلان فلان فلان، میارتت پایین. اون ظرف هیچ وقت پر نمیشه، هیچ سقفی نداره. و وقتی اونو گذاشتم کنار که اصلا اوکی، به قول مثلا یه ماه اصلا بگیم اشغال کردیم، بعدش آدم اون هدف رو میخواد، بدون هدف نمیتونه زنده باشه. چیزی که به ذهنم اومد همون یوتیوب بود. یه دوربین روشن کنم، به قولی یه لمسی روی این زمین بذارم، یه حرفی اون بیرون بذارم، یه تأثیری بذارم. برای همین یه موقعیت خوبی برام ایجاد شده بود که هم موضوعی بود که بهش علاقه داشتم، حالا اینطوری که حالا توی کارنامه‌ام در اومده انگار توش خوبم بودم، از اون طرفم توی مارکتی بود که خیلی پتانسیل داشت. برای همین توی حالت رضایت بخشی هستم در حال حاضر از دید یوتیوب. جالب برای من اینه که وقتی تو بهش به عنوان یک فعالیت جدی نگاه کردی، سراغ موضوع جدی هم رفتی. الان وضعیت این مدلیه که اکثر بچه‌هایی که روی یوتیوب میخوان فعالیت رو شروع کنن دنبال محتوای سرگرمی میره، به خاطر اینکه مدل مصرف مخاطب داره نشون میده چیزی که بازدید بیشتر خواهد داشت، استقبال بیشتر خواهد ازش شد، محتوای سرگرم کننده است. ولی تو اومدی خلاف جهت شنا کردی، اون سمتی پیش رفتی، اون ماهی سیاه کوچولوه شدی که راه خودش رو داره طی میکنه تا به دریا برسه. یه اشاره ریزی داشتی که این موضوع توسعه فردیه، رشد شخصیه، علاقه شخصیت بوده و همینطور یه اشاره هم باز داشتی آموزش رو دوست داشتی. اول از همه به من بگو که چطور با این مسئله آشنا شدی، یعنی اون پیونده که احتمالاً قبل از تولید محتوا بوده چجوری شکل گرفته و بعد بهم بگو که چرا این رو خب انتخاب کردی. عاقلانه و منطقی این بوده که باید میرفتی سمت سرگرمی دیگه. من همیشه میگم دست کاردی که من داشتم برای شروع توی یوتیوب یکی از شاید سخت‌ترین دست کارتا بودش. من عضو اون یوتیوبرایی نبودم که اول یوتیوب فارسی اومدن که اصلا بگم که رقیب کمی داشتم، نه، مارکت یوتیوب خیلی شلوغ بودش. از اون طرف هم من به اون افراد بزرگ دوستم نبودم که بگم که به واسطه این رفاقت خب یه توجهی هم روی منم میاد، چنل منم میترکه. اینم نبود و توی سبکی هم نبودم که وایرال باشه. اصلا رشد فردیش یک سال پیش اصلا صحبتش می اومد، اصلا توی یوتیوب اصلا همچین چیزی به اون شکل بزرگ نبود. اصلا دست کارت سختی و میشه گفت داشتم، یعنی اگه بخوام بگم شاید یکم چالش بود و برای همینم هست که از همون ویدیوی اول اصلا نمیخوام بگم بی‌نقص بودش، ولی مشخصه که دارم سعیمو میکنم حداقل بهترینه باشه، هی اون پیشرفته رو میذاشتم. و نقطه شروعت از نقطه شروع خیلی از بچه‌های دیگه جلوتر بود. اینم به نظرم یه نکته ایه. آره، اصلا اون چیزی که داشت شاید لحاظ مثلا تکنیکال بخوایم بگیم، حالا دیدین دیگه بدون شک روتوش مثلا خیلی غلیظ زیاد داشت، مشخصه توی تکنیکاله هنوز دستمون نیومده بود، ولی مشخصه یه ویژنی هم بودش. از همون ویدیوی اول دارم یه کاراکتری میارم، ویتو، که به قولی آنالوژی چنله که بهترین نسخه ماه، بحثو میارم وسط که بهترین کیفیت زندگی از این نیست که ما فقط بگیم که فقط میرم دنبال پول، فقط میرم دنبال این دنبال اون، نه، بهترین نسخه خودمونه. ویدیو اولی که ضبط کردید که نبوده قطعا. ویدیوی اول نه، یه دونه ضبط کرده بودیم که تمرینی بود، ولی مثلا من داشتم راجع به بحث رندومی صحبت می‌کردم و انگلیسی هم بود. من اول می‌خواستم چنلم انگلیسی باشه که دارم مثلا انگلیسی صحبت می‌کنم، فکر کنم فایلش هم دارم. از همون اول اون تصویره رو انگار داشتم که برند می‌خواد چه سمتی بره. آره، یعنی مشخصه که یه ویژنی داشتم و بهشم وفادارم. هنوزم مخاطبو میفرستم که ویدیوی اولو ببین تا مأموریتمون رو بفهمی. برام میزان فالوور اونقدر مهم نیستش، بیشتر اون تأثیره برام مهمه. به نظرم حداقل جوری که من به بازی یوتیوب نگاه میکنم، بازی ویو نیستش که هر کی ویوی بیشتری داره برنده است، بیشتری بازی تأثیره که میتونه تأثیر بیشتری بذاره. برای همینم هست که گاهی وقت با تیمم صحبت میکنم، میگم که ما میتونستیم حتی زودترم مثلا به 100K برسیم. ما تقریبا توی 10 ماه خورده‌ای 100K رو زدیم، ولی اصلا ندویدیم دنبال 100K رو زدن. میتونستیم توی 4 ماه هم بزنیم. میدونم یه سری ویدیو هست که اگه میتونستی حتی 2 ماه هم بزنی. آره، چون محتواییه که اگر دلت بخواد ببری سمت عامه پسند کردن،
پتانسیلشو داره که کامل سریع محتوایی درست کنه. اصلا مخاطب ایران و محتوا رو من تا یه حدی دید خوبی روش دارم. مثلا یه ویدیویی هست من مطمئنم اگه بذارم راحت شاید توی 2 ماه 1 میلیون رو بگیره. مثلا ویدیویی هم هست که خیلی بهم میگم بسازم، مثلا ویدیوی در رابطه با موضوعاتی مثل پورن، ترک خود ارضایی، اینجور چیزا. من قشنگ میدونم چه تایتلی بذارم، چه تامنیلی بذارم، اون ویدیو توی 2 ماه 1 میلیون یا حتی شاید بعد 1 سال چند میلیون ویو بگیره. و اگه بگیم فقط 10% که رقم اونقدر زیادی هم نیست، 10% از اون ویدیو منو دنبال کنن، دقیقاً همون رقمی که گفتیم توی 2-3 ماه میشد به اون رسوند. ولی خب هویت برند من نمیخواستم کلا مثلا راجع به این موضوع باشه. خیلی از افراد دیدین دیگه یکم انگار بی جنبن توی بخش محتوا، یه چیزی که ویو میگیره اصلا گیر میدم به همون. و من میدونستم کوتاه مدت شاید برای غرورم این می بود که آره من توی 2 ماه مثلا یوتیوب رو 100K کردم، هیچ کسی مثلا توی یوتیوب فارسی این کارو از صفر انجام نداده بود. ولی وقتی بلند مدت نگاه میکنم اون چیزی که میخواستم نبود. اون تأثیر خیلی با ارزش تره. برای مثلا من هر کسی رو میبینم که مثلا میاد به من سلام میکنه، با من یه گپی میزنه، میتونم احساس کنم که چقدر آدم انرژی خوبی داره. برای برند من احترام قائله. ویو با ویو برابر نیستش. 100K با 100K برابر نیست. چه کسی داره ویدیو رو میبینه؟ اون 100,000 نفر اون افراد کیا هستن؟ یه شخصی که همینجوری داره میبینه یا نه یه شخص هدفمنده؟ و تأثیری که روش میذاری چیه؟ اونا به نظر من خیلی مهمتره. و مارکت یوتیوب ایران وقتی که پخته تر بشه که میشه، بدون شک میشه. فکر کنم کانتنت کریئتورها میفهمن که در نهایت اون ویو مهمترین چیز نیست. اینکه رپیوتیشنت چیه مهمه، چه جوری میشناسنت. اینو میشناسن که همونیه که مثلا حرفای عجیب میزنه، مثلا کاری عجیب میکنه که ویو بگیره، که خیلی راحته، مثلا کار سختی نیست. یا نه اون کسیه که نمونهش هم داریم هستن اصلا کاری نداره. ما که آدمی رو داشتیم اون زمانی که 100,000 تایی شدن روی یوتیوب برای بچه هایی که حتی چه میدونم 7 سال پیش شروع کرده بودن، رویا بود، 100,000 تا داشت. ولی به چه عنوان میشناختن؟ به عنوان اینکه دوربین مخفی جعلی داره درست میکنه. خب یه بچه‌ای که توی 18-19 سالگی توی اون اوج شهوت به دیده شدن و توجه، چرا باید ذهنیتش این شکلی باشه که محتوایی که مخاطب بیشتری میخواد جذب کنه رو تولید نکنه، محتوای تاثیرگذارتر رو تولید کنه؟ چرا اصلا تاثیرگذاری برای تو اینقدر مهمه؟ من یه تمرینی هست که خیلی تمرینیه که دوستش دارم و خیلی از افرادم باش مخالفن، مدیتیشن مرگ. که حالا اگه بخوایم برای کسایی که میبینن یکم توضیحش بدیم، حداقل اون ورژنی که من باهاش آشنا هستم، یه همچین حالتیه که آدم تصور میکنه توی تخت مرگشه، لحظات آخره و از اون دید به زندگیش نگاه میکنه. من وقتی از اون دید به زندگیم نگاه کردم خیلی چیزا تغییر کرد. حالا شاید مشخص نباشه و خیلی از افراد راجع به من اینو ندونن. من ذاتاً آدم درونگرایی هستم. راحت منو یه جا بزنم توی اتاق یه هدفون، مثلا کلا 10 ماه با کسی صحبت نکنم، تو تنهایی خودم میتونم بیام جلو. ولی مثلا موقعی که از اون دید به زندگیم نگاه کردم گفتم نه، شاید اینکه یکم برونگرا هم باشه میتونه کمک بکنه که تجربه بیشتری آدم داشته باشه. و الان یه چیزی رو دارم که انگار یه جورایی ابرقدرت، من میتونم تصمیم بگیرم چه زمانی درونگرا باشم، چه زمانی که لازمه برونگرا باشم. مثلا الان توی این لحظه مثلا درونگرا بودن من خیلی به نفعم نیست. مثلا یه آدمی باشم که تو خودم هم مثلا شما هی سعی کنین یه صحبتی بکشین بیرون، من هی مثلا رد کنم، یا مثلا توی جلسات کاری، یا تایمی که مثلا آدم میخواد به تیم انگیزه بده. چون همه انگیزه واقعا مالی نیستش، واقعا اینه که یه ویژنی به اون شخص نشون بدی که ما قراره این تغییر رو توی این صنعت ایجاد کنیم، قراره این کار بزرگ رو انجام بدیم. مثلا این یه چیزی بود که از همون تمرینه اومده بود. و همین دیدی هم که میگین شاید یکم دید پخته تریه، چون واقعا هم هستن افرادی هستن که خیلی سنشون بالاتره ولی هنوز توی شاید حتی 40 خورده سالگی هم هنوز دنبال اون ویوان، دنبال اون توجهن. اون دیدی که الان دارم از نسخه الانم نباید نسخه مثلا شاید 90 سالگیم اومد که نگاه کردم گفتم ویو مهم بود؟ نه، چیزی که مهم بود اون تأثیره بود، کاری که کردم، کمکایی که کردم، اسمی که ازم مونده. اگه اون تمرین رو انجام نمیدادم، من یه آدمی بودم خیلی انگار توی اون سایه ترس بودم، آدم خیلی شجاعی نبودم که اصلا راجع به موضوعاتی صحبت کنم که بقیه میترسن یا کاری انجام بدم که به قولی میشه گفت ریسکیه. مثلا اون تمرین به من اینو نشون داد که اصلا ریسک وجود نداره. تموم زندگی رو تموم میشه، اصلا چه ریسکیه وقتی پایانش به اون شکله. من انگار از اون دید نگاه کردم و اینجوری بودم که چقدر ترسو بودم، چقدر کارایی میخواستم بکنم نکردم. و وقتی از اون دید نگاه کردم و یهو برگشتم به نسخه الانم، گفتم میدونین چیه، بذار یه جور دیگه زندگی کنم. این خیلی تمرینی بود که به من کمک کرد.
حالا به زودی هم یه ویدیویی قراره بسازم که قشنگ مخاطبو توی اون مسیر ببرم و اونم تمرینی بود که به من کمک کرد که یکم دید پخته تری داشته باشم، شاید نسبت به خیلی از افراد یا شاید حتی نسبت به سنم، و این باعث شد که بیشتر سمت تأثیر برم تا صرفا ویو. اگه می‌خواستیم سمت ویو بریم دیگه چنل منو دیدین دیگه، من خیلی شاید گاهن دیر به دیرم ویدیو میذارم، شاید 2 هفته و نیم نمیذارم، ولی مثلا یه ویدیو 40 دقیقه‌ای میذارم و خیلی از افراد اینجوریان که مثلا عمدن داری طولانی میکنی که مثلا درآمده بیشتر بشه و من شما به احتمال زیاد میدونید دیگه ریتنشنی که روی ویدیو 40 دقیقه هست خیلی کمه، خیلی کم هستن افرادی که 40 دقیقه ویدیو رو کامل ببینن. اگه می‌خواستیم برای ویو بریم بهترین حالتش اینه که 30% ببینن. آره دیگه، اصلا بهترین فرمول برای ویو سابسکرایبر، اگه مثلا کسی هست که صرفا براش اون موضوع مهمه، به نظر من نباید اولویتش باشه، ولی اگه مهمه مثلا با ویدیو کوتاه بذاره 10 دقیقه 12 دقیقه سریع نکته‌ای بگه، ویدیو رو سابسکرایب کنین. مثلا تا اینو نمیگم، من هیچ وقت نگفتم سابسکرایب کنین، دیگه بذاره که الگوریتم اون ویدیو رو هول بده، درس‌ها رو تیکه تیکه کنه، هیچ وقت آموزش کامل نده، یکم نگه داره. من این کارو سریالی کنم محتوای آموزشی که میخواد بذاره رو. من این کارو نمیکنم. مثلا من ویدیو آخری که توی چنلم هست ویدیو تنبلیه، 40 دقیقه من دارم راجع به موضوع صحبت میکنم. من میدونم اگه برای ویو میخواستم برم اون ویدیو رو من باید شاید 12 دقیقه میکردم، خیلی عمیق وارد موضوعات نمیشدم، خیلی سریع میگفتم میرفتم، ولی میدونم الان تأثیر بیشتری گذاشته. اون شخصی که 40 دقیقه رو دیده قراره با این موضوع اوکی بشه، قراره تغییر کنه، این مهمتره و بلند مدت هم به نفع من فکر کنم عمل میکنه. تو کودکی و نوجوانیت از چه جنس بوده که مسائل جدی برات دغدغه بوده، تاثیرگذاری انقدر مهم برات شده، یا اصلا با محتوایی آشنا شده بودی، مواجه شده بودی، چه میدونم به این فکر کنی که من اگر تو بالین مرگ باشم قراره چی ازم بمونه، بیای با یه سری تکنیکای قدیمی آشنا باشی؟ چطور اتفاق افتاده؟ فکر کنم خیلی از به قولی کودکی و شاید نوجوانی نیست، شاید از اون طرف واقعا هم باشه، تا یه حدی بیشتر از یه لحظه‌ای به خصوص میاد که تغییر کردم. حالا من خیلی یه بخشی از زندگیمو نمیخوام حتما پابلیک کنم، چون حالا واقعا به عنوان کانتنت کریئتور دلیلی نیست حالا کل زندگیشو آدم پابلیک کنه. کلا اینفلوئنسرایی هم که خیلی براشون احترام قائلم، از اینفلوئنسرای خارجی، کسایی که خیلی روکم میگن که من راجع به روابطم نمیخوام اصلا صحبت بکنم، یا اصلا این بخش زندگیمو نمیخوام بگم. چیزی که باعث این پختگی شد شاید به خاطر این بود که تا 18 سالگی ساید منفی کاراکترمو دیدم که اگه به قولی دنبال اون خوشی زود هنگام آدم بره به چه چیزی میرسه. اون مسیر راحت‌تر رو دیدم و وقتی که توی اون 18 سالگی اون شیفت صورت گرفت که یه مسیر دیگه برم، به قولی وقتی که پایین رو با بالا مقایسه کردم، 2 تا دنیا رو دیده بودم، شاید اون موضوعی بودش که توی مسیر کمک کرد. لحظه‌ای بود. لحظه‌ای چی بود؟ زندگی به سیلی خاصی زد؟ آره، من بعد از کنکورم خیلی توی حال بدی اومدم، چون من تا 17 سالگی آدم نسبتاً بیخیالی بودم، خیلی نه هدف خاصی داشتم. شاید دقیقاً قطب مخالف الانم. خیلی وقتا پیش دوستان میگم، مثلا میگه وقتی که هیتت میکنه ناراحت نمیشی، میگم نه، چون من میدونم خودم هیت میکردم به احتمال زیاد. یعنی میدونم پارسا 17 ساله که مثلا توی پایین ترین تایما بود، اون اگه مثلا میدید یه کسی مثلا به عنوان ویتو داره راجع به این چیز صحبت میکنه، گفت برو بابا چی میگی، مثلا شاید کامنت مینوشت، به زور میخواست اون انرژی مخفیشو تخلیه کنه. برای همین شاید اصلا روی هیت حساس نیستم، چون میفهمم که اون هیتی که داره نوشته میشه از یه درد بزرگتره. بیشتر دوستم به آدم کمک کنم حتی. آره، من تا 17 سالگی یکم توی چرخه بدی بودم، توی لوپی که هی خودمو ناامید میکردم، هی به خودم بدقول بودم، هی به خودم گفتم این کارو انجام بده، نمیدادم. هی میدونستم که فلان دایره داره بهت آسیب میزنه، تو میدونی آدم اصلا خوبه تو رو نمیخواد، و از اون دایره نمی اومدم بیرون و خودم از خودم خیلی ناراحت بود، چون احساس می‌کردم آدم با خودش رابطه‌ای داره. خودم از خودم خیلی بدش می اومد تا رسیدیم به سال کنکور و شاید اون اولین باری بود که گفتم یه تغییری ایجاد کنم و واقعا هم کردم. من کسی بودم که مثلا کل شاید 5 سال قبلش رو تقلب می‌کردم، اصلا درس نمیخونم، درس اصلا خوشم نمیومد خیلی. ولی مثلا سال کنکور گفتم که آقا خودتو جمع کن، بذار ببینیم چی میشه، و واقعا هم خوندم و تا فروردین که مثلا حدودا عید و اینا بودش، توی دبیرستان من خیلی افراد باهوشی بودم. ما رتبه فکر کنم 140 داشتیم، رتبه 300 داشتیم. من بین اون افراد پنجم شده بودم توی دبیرستانم
که خیلی تغییر زیادی بود برای کسی که اصلا مثلا سمت درس نرفته بود. اما یه اتفاق بدی افتاد که یه درس خیلی مهمی هم در رابطه با هویت بهم داد. من شاید تغییر کرده بودم ولی هویتم عوض نشده بود. انگار میدونین ته دلم اینجوری بودم که تا هنوز اون پارسا بی خیالی. یه ماه آخر من رسما یهو ول کردم. هیچ دلیل منطقی نبود، مومنتوم مثبت رو داشتم. احساس میگه یه نقاب زدی به صورت. آره اصلا واقعی نیستش و واقعا میگم این درس رو بهم داد که چقدر هویت آدم مهمه که خودش رو چه جوری میبینه. یک ماه آخر به خودم فقط داشتم آسیب میزدم تا به اون هویت برگردم. احساس میکردم واقعی نیست. انگار یه صدایی توی ذهنم میگفت شاید همون نسخه خودم بود که از خودم ناراحت بود که ادا در نیر بابا. اوکی حالا یه سال خوندی تو این نیستی. انقدر توی وضعیت خوبی بودم داشتم چه میکردم که اوکی اصلا دانشگاه تهران برم یا امیرکبیر. یک ماه آخر رسما خودزنی. نخوندم، ول کردم. هویت در نیومده باشه آخر به همون هویت میرسیم. مگه همین الان هویتی مثلا برای خودم دارم این بودش که من هنوز اون آدمم، با این که الان شاید به قولی میشه گفت موفقیت رو مثلا برای سن خودم ساختم، حالا چه توی کارم چه سوشال مدیا چه زندگی شخصی، باز برمیگشتم به اون. یه جوری به پای خودم میپیچیدم که مثلا چنل خراب شه، یه جوری به کار آسیب میزدم. یعنی مثلا شاید اون رابطه‌ای که با تیمم داشتم خوب بود، یه جوری خرابش میکردم ناخودآگاه. حالت آگاهانه هم نیستش، ترسناکیش اینه. یعنی مثلا من سال کنکور آگاه نبودم که الان من به خودم آسیب بزنم با این کار رو انجام بدم تا منو بیاره پایین. هیچ ناخودآگاه بود. و آره اون یک ماه آخر باعث شد که به اون خروجی که باید میرسیدم نرسم. یعنی پیش بینی که روی رتبه من بود مثلا 1000 تا 1500 بود، من شدم 6900 که 900 خورده که بد نیستش واسه کسی که نخونده، اصلا رتبه بدی نیست، اصلا خوبه واسه کسی که هیچ وقت نخونده بود. ولی من میدونستم ته دلم که 1000 1500 هم میشد بشه. و توی اون تابستونی که اصلا خروجی اومده بود من فوق العاده حالم بد شده بود که این همه سال پایینه بودی، خودتو آوردی بالا و باز خودتو کوبوندی پایین. و من خیلی دوست داشتم بگم که مثلا اون تغییری که داشتم یه چیز مثبت بود که بذار برم یه نسخه بهتر بسازم. دوست داشتم شاید انگیزه الانم میگفتم که دوست دارم به زندگی افراد کمک کنم، زندگی افراد رو بهتر کنم. اون نبود. واقعا فقط این بودش که اگه از این چیزی که هستم نیام بیرون، شاید زنده باشم ولی مردم دیگه از درون. به قولی انگار زامبی بی حس می شدم، اونقدر رابطه بد می شد. ولی داستانی هست که هنوز فکر نکردم که چقدرشو لازمه یا خوبه که بگم. اون شب من حالم خیلی بد شد، به مادرم زنگ زدم، فکر کنم با برادر کوچیکم بیرون بود. گفتم من باید برم بیرون، باید برم بدوام. و لباسو پوشیدم و فکر کنم منی که اصلا مثلا اهل ورزش نه اهل چی بودم، فکر کنم شاید 15 کیلومتر دویدم همینجوری ولیعصر رفتم بالا. همین الانم هر وقت شاید توی مودی باشم که نیاز دارم با خودم خلوت کنم میرم خیابون ولیعصر شب، موقعی که هیچ کس نیست. انگار اون خیابون انگار یه جوری نجاتم داد. خیلی واسم جای با ارزشی اونجا. از سمت سینما آزادی رفتم تو ولیعصر و تا تجریش دویدم و اشکم میریختم. خیلی حالم بد بود. و واقعا تو اون لحظه‌ای که راه میرفتم میدویدم شاید ترجیح میدادم زنده نباشم ولی اون کسی که رفتم برنگردم. چند سال دروغ، چند سال خیانت به خودم یهو خالی شد روی خودم. انگار هی به خودم دروغ میگفتم، مینداختم گردن چیز دیگه، نه تقصیر نه به خاطر اینکه تو ایران به دنیا اومدیم. ولی انگار یهو به این آگاهی اومد و مثل مشت توی صورتم بود. تقصیر خودت بود. بی‌اعتمادی آدم به خودش ربطی به افراد دورش نداره. بی‌اعتمادی آدم به خودش فقط ربط داره. تنها کسی که میتونست به اعتماد من به من آسیب بزنه خودمم، نه شخص دیگه‌ای. سنی نداشتی، 18 سال بوده، چه توقعی خودت داشتی؟ توقع نبود. این خیلی از افراد شاید مثلا یه سری اشتباهاتی میکنن و همون لحظه میدونن اشتباه میکنن و میگذرن ازش و عواقبش هم مثلا میفهمن. من انگار همه اینا جمع شد و توی یه لحظه یه روم ریخت. شاید اون باعث شد که این اتفاق بیفته و خوشحالم مثلا که اتفاق افتاده، چون ترسا که برام وقتی فکر میکنم که اگه این مسیر رو نمیرفتم چی. ولی رو توی همون 18 سالگی اون لحظه‌ای که از اون لحظه‌ای بود که انگار مسیر رو عوض کرد و وقتی مثلا برگشتم تو اون لحظه‌ای که داشتی ولیعصر رو به سمت تجریش میدویدی چی میچرخید تو سرت؟ آره تا حدی
به چی فکر میکردی؟ یه بخش زیادیشو نمیشه گفت، چون شاید تجربه‌ای بودش که توی زندگی شخصیم بود، ولی انگار یه فیلمی هی داشت پلی میشد، یه فیلمی از زندگی که داشتم و بخشی که دوست نداشتمش. این خیلی نکته جالبی ها. ما آدما خیلی لحظه های کوچیک و کلیدی تو زندگیمون داریم که دگرگونمون کرده. خیلی ها ندیده میگیریمش، جدیش نمیگیریم یا اصلا متوجهش نمیشیم و کنارش رد میشیم. خیلی ها اون لحظه رو کامل میگیرم، کامل و زیر و رو میکنی. بعد از اون دویدنه تصمیم گرفتی که جدیتر به زندگی نگاه کنی، یک سوال جدی برای خودت ایجاد کردی: اگه من قرار باشه بمیرم قراره چی از من بمونه؟ اون سالی که اون شب توی ذهنم بود شاید نه اون سالی که شاید یکم بعدتر به ذهنم رسید، چون سوال پخته یه تا یه حدی. اون شبم میگم همه انگیزایی که توی ذهنم بود واقعا چیزای مثبت نبود. اون شب باید چیزی رو انتخاب میکردی؟ فقط توی ذهنم یه راه بود، واقعا تنها راه همون بود که گفتم باید وقتی برمیگشتم انگار یکی دیگه میبودم. صرفا انگار این بودش که با خودم یکم تصفیه حساب کنم. انگار میگفتم این منی که هست خیلی اذیتش کردی، خیلی باش بد بودی، یکم بهش خوبی بکن. و به نظر من بهترین راهی که یه آدم میتونه به خودش عشق بورزه اینه که الان زمان حالو یه سری خوشیاشو شاید فدا کنه تا اون نسخه آیندهش توی حال بهتری باشه. الان اون تصمیم سخته رو بگیره، بذاره فشار رو روش بیاد برای اینکه نسخه بعدش، نسخه 1 سال بعدش خوشحال‌تر باشه. و واقعا هم این موضوع درسته. من الان که شاید به اون لحظه نگاه میکنم و یه حس خوبی به خودم و تغییرم دارم، اینه که میدونم یه پارسایی 2 سال پیش 3 سال پیش بود که اصلا نمیدونست داره چی کار انجام میده. مثلا من دوش آب یخ مثلا الان میدونم یه سری از سودش چیه، موقع اصلا نمیدونستم سودش چیه. فقط میخواستم یه کار با دیسیپلینی انجام بدم، فقط میخواستم اعتماد خودم رو برگردونم. مثلا میگفتم که نیم ساعت زیر این آب یخ وای میسی. اصلا همین الانم من به نظرم یکم رندومه که چرا 30 دقیقه آدم زیر دوش آب یخ 30 دقیقه لازم نیست اصلا. ولی فقط میخواستم به خودم بگم که ببین من پای حرفم هستم. من گفتم 30 دقیقه وای میسم، وایستادم. مثلا سعی می‌کردم رندوم یه سری کار سخت انجام بدم تا اون دیسیپلین انگار بیشتر بشه. وقتی الان نگاه میکنم ناخودآگاه از خودم خوشم میاد. میگم دمت گرم، نمیدونستی داری چی کار میکنی، ولی برای منی که الان هستم داشتی سعی می‌کردی یه قدم مثبت برداری. چون مثلا هر رابطه یه دیگه شما مثلا ببینی که من هی دارم سعی میکنم تجربه‌ای که از زندگی دارین رو بهتر کنم، هی سعی میکنم یه کمک دوستانه بکنم، اینور کمکی از سعی کنم انجام بدم. آقا میخوام من میتونم با فلان شخص کانکتتون کنم، میتونم این کارو انجام بدم. احساس کنم همین چیز با خود آدمم هستش. من فقط 1 سال و نیم اول 2 سال اول انگار داشتم با خودم تصفیه حساب میکردم. پارسا من باهات خوب نبودم، بذار جبران کنم. الان میدونم بهم اعتماد نداری، حقم داری. به هر حال 17 سال 18 سالی که داری از یه شخص دروغ میشنوی دیگه. بذار ببین من دارم چه کاری انجام میدم. بذار سعیمو حداقل بکنم که باهات خوبتر بشم. و انگار مثلا بعد 1 سال 1 سال و نیم با هم تصفیه حساب کردیم، از اون موقع دیگه ارتباط توی حالت خوبیه. الان دیگه ارتباطی که با خودم دارم جوریه که اون صدایی که توی ذهنمه فقط پشت من در میاد، مثل بهترین دوستان. و خیلی از افراد از این نعمت شاید میشه گفت محرومن. صدایی که توی ذهنشونه پشتشون نیست و خیلی تلخه. خیلی تلخه که خود آدم پشت خودش نباشه. و به نظرم توی زندگی هر شخص به قول این فصل هست که اگه مثلا توی حالتی هستش که از زندگیش ناراضیه، به قولی نیاز داره که اون ارتباطه رو خوب کنه، مثل هر ارتباط دیگه. پارسای 16-17 ساله قبل از این لحظه کلیدی، لحظه طلایی، چه مدلی داشته دنیا رو نگاه میکرده؟ چجوری داشته به زندگی نگاه میکرده که الان تو داری بهش اشاره اینطوری داری که اوکی فرمان دست تو بوده تمام سالا، اجازه بده 2 سال از خلبان خودکار در بیای، من دستم بگیرم بریم جلو ببینیم چه جوری میشه. آدم بدی نبوده. حالا من خیلی از اصلا بد و خوبش کار ندارم. نه منظورم اینه که حالا من برشالله این حرفتون، من خیلی از سایما توی ویدیوها هی دارم اون پارسای قبلیه رو دیس میکنم. خیلی ساید مثبت هم داشت. یعنی یه چیزی که همیشه بهش افتخار میکنم اینه که همیشه دوست خوبی بودم، با اینکه شاید دوستای خوبی نداشتم. خیلی از تایما من خودم همیشه تصویری که توی ذهنم هست اینه که همیشه اون کسی بودم که دوست خوبی بوده. یه سری چیزایی انگار توی خودمون هست که حالا میتونه از افراد دورشون باشه، دوست، این نکته جالب تو میدونی برای من چیه؟ من خواهرزادم همسه میتونه با اون، با دوستاش، با یه سری از بچهای تیممون حتی که هم دهه تو هستن هم نسل تو هستن ارتباط داشتم.
اونا عموماً زندگی رو خیلی جدی نمیگیرن. به واسطه کامیونیتی مختلفی که دیدم نگرششون به زندگی متفاوته. تویی که امروز نسبت به اونا داری متفاوت نگاه میکنی، این تفاوته یه چیزی بوده که تو این لحظه آگاهانه انتخاب شده رفته سمتش، یا نه کودکی و نوجوانیت هم متفاوت بوده از اونها که نتیجهش این شده؟ فکر کنم حالا کودکی و نوجوانی که داشتم تا یه حدی خیلی شبیه بقیه افراده، چون مثلا هر موقع که دارم از تجربه های اون تایم میگم، مثلا دیدین دیگه تایم استمپ های یوتیوب، مثلا خیلی اینجوریه که آره منم همین تجربه رو داشتم. اون فکر نکنم بوده. خیلی از افراد بودن که اون زمان بهترین دوستای من بودن، شبیه من بودن دیگه که اون ارتباطه بوده. اون الان این مسیر کاملا جدایین، من این مسیر کاملا جدا. فکر کنم بحث اون هدف هست. خیلی هدفشون اصلا مشخص نیست، اصلا نمیدونن چرا روی این زمینن، بعد هستن انگار. یکم عجیبم هست. مثلا یکی کسی میپرسی که هدف توی زندگی چیه و طرف مثلا اینجوریه که سوال خوبیه، مثلا میره تو فکر، بعد اینجوری هم که چه جوری الان داری زندگی اصلا نمیدونی اصلا هدفت چیه، فقط هستی. احساس کنم موقعی که با خودش یه صحبتی داشته باشه شخص، اون خودشناسی تا یه حدی برسه، هدفشو پیدا کنه، بفهمه که این زندگی قراره تموم بشه، میگم باز شاید به همون مومنتوم بر میگرده. خیلی آگاه نیستن که این زندگی تموم میشه، چون مثلا کی آدم به این چیزا فکر میکنه؟ مثلا 80 90 سالشه دیگه. یعنی به عنوان فکت الان مثلا یه شخصی شاید 24 سالش باشه، وقتی بهش میگیم که میدونی قراره زندگی تموم بشه، اینجوریه که آره دیگه، خب طبیعتا زندگی یه روزی تموم میشه. ولی مثلا من اینجوریام که نه، میدونی قراره یه روز تموم بشه، قرار تموم بشه، بر نمیگرده عقب. وقتی آدم به اون آگاهی کامل برسه، هدفش رو پیدا کنه، احساس میکنم شاید چاره دیگه شاید جز تغییر نداره دیگه. من یه زندگی دارم، یه اهدافی دارم، یه ارزشایی دارم، چه آپشن دیگه روی میز جز رفتن سمتش؟ حالا با هر دست کارتی که بهم داده شده، آدم باید با کارتش بهترین بازی کنه و بیاد جلو. شاید اگه به این آگاهی برسن که میتونه موضوع جالبی باشه، شاید باید یکم بیشترم روش فکر کنم و شاید یه ویدیویی هم باشه که خیلی تاثیر زیادی بذاره و زندگی خیلی از افراد تغییر بده، چون واقعا مهمه. چون من خیلی از وقتا چیزی که توی ذهنم میاد اینه که هی چجوری اون جرقه‌ای که توی ذهن من اون شب خورده چجوری باید برای اون کسی که منو میبینه ایجاد کنم، چجوری تو اون لحظه قرارش بدی. آره اصلا چجوری تو اون لحظه قرارش. من خیلی از تایم اصلا قربون صدقه مخاطبم نمیرم. ما دوست داریم همه چیزو بندازیم گردن بقیه. تو ایران هم خیلی این موضوع هست، خیلی دوست داریم بندازیم که آنا گردن این تقصیر من نیست، واقعا تقصیر اونه، به خاطر اون بودش. من دوست دارم اون مسئولیت قبول کردن رو به طرف بدم که نه، با تو هم نباشه هیچ کسی لحظه مرگ قرار نیست بیاد گردن بگیره. تو اگه لحظه مرگت رسید به چیزایی که می‌خواستی نرسیدی، هیچ کسی نمیاد بگه که سلام مثلا امیر جون، آره سلام سارا جون، تقصیر من بود تو نرسیدی، بذار من با خدای صحبت می‌کنم، یه دیل می‌کنم به زندگی دیگه. همین چیز اتفاق نمی‌افته اگه بخوایم واقعی بین باشیم دیگه. پس حتی اگه تقصیر یکی دیگه هم هست، بازم به نظر من بهتره که مسئولیتش رو قبول کنیم. بازم به نظر من این کار بهترین کاره و اصلا بهترین کلاه فکری برای زندگیه. چون دلیل فایدهش چیه آخه؟ چی شد که این جنس محتوا رو انتخاب کردی؟ آیا خودت مخاطب این محتوا بودی قبل از اون تصمیم گیریه؟ شاید داشتم برای خودم مثلا ویدیو میساختم. شاید چیزی که توی ذهنم بود این بودش که چه صحبتی به پارسا کمک میکرد. و یه بارم این موضوع شاید یکم عجیب‌تر اتفاق افتاده. من یه ویدیو راجع به دوستای تقلبی دارم، نمیدونم که دیدین یا نه. ویدیو ساختارش این شکلی بودش که 3 تا نشونه میخواستم از دوستای تقلبی بگم. نشونه اول فکر کنم این بودش که مشخصه تو خودت میدونی دوستای تقلبی کیان، با خودت رو راست باش، یعنی واضحه. فکر کنم نشونه دوم رفتار نامتداوم بود. به نشونه سوم که میرسم، فکر کنم یه ریفرنس به کتاب 12 خانم برای زندگی جردن پیترسون میزدم و میخواستم بگم. من یادم روز اول ضبط اینو ضبط کردم و ضبطم اوکی بود، خوب گفتم موضوع همون نکاتی که میخواستم گفتم، حس درستی نمیداد. مثلا هی نشسته بودم کاتر داشتم میذارم بفرستم واسه ادیتور، میگفتم مثلا حس درستی بهم نمیده، مثلا انگار اون چیزی نبود که من باید میشنیدم. دوباره روز بعدش رفتم ضبط کردم، همون نکاتو گفتم، گفتم نه بازم این حس درست نیست. گفتم صدام، لحن، کلماتم که دارم خوب میگم. 4 روز بعدش میام سر ضبط، حتما یکم حالت سرماخورده‌ام بودم، یکم مریض بودم و میخواستم مثلا یکم میام تو فکر، میخواستم دوباره بگم یا کات بزنم که میرم تو حالت واقعی، اصلا فراموش میکنم که محتواست. انگار دارم با خودم انگار صحبت میکنم، با یه شخص خیالی صحبت میکنم که مثلا بعد مسیر ویدیو رو من دوست نداشتم، چون این چیزی نبود که به خودم میگفتم، صحبت واقعی رو میگم، چیزی که تو دلم بود.
و قشنگ با خودم هم صحبت میکنم. و یکی از ویدیوهایی هم بودش که خیلی دو به شک بودم که آپلود کنم یا نه، چون داشتم میدیدم میگفتم که اصلا این چیه داری می‌سازی، اصلا تیکه آخر فقط داری با خودت صحبت میکنی، آیا اصلا واسه مخاطب به قولی جالب هستش این موضوع؟ و یادم تا لحظه آپلودم هی دو به شک بودم که بزنم دکمه آپلود رو نزنم، چون احساس میکردم که اصلا ویدیو قرار نیستش که جالب باشه واسه طرف مقابل. و خیلی سورپرایز شدم که کاملا برعکس بود. تیکه‌ای که همه بیشتر سر تیکه دیگه دوست داشتن اون صحبت واقعی بود، گفتن نیاز داشتیم بهش. خیلی ویور صرفا یه عدد میبینن که انگار یه عددیه که 10k اوکی 100k، انگار یه عددیه که پلتفرم داره بهشون میندازه. آدم نمیبینن که هر کدوم اینا یه چشمه، یه ذهنه، یه زندگیه که میتونه لمس بشه. و میگم وقتی این دید اومد حالا کنار دیدی که روی محتوا داشتم، باعث شد که اصلا اپروچم به محتوا خیلی توی حالت واقعی تری هم بره حتی. و اون بحث تاثیرگذاری هم که برمیگردیم، تأکیدی توی ذهنم شد که چقدر مهمتره واقعا. فضای تولید محتوا چجوریه؟ ایده رو چجوری پیدا میکنی؟ چجوری پختش میکنی؟ ایده رو که من حالا به صورت کلی دیدی روی محتوا دارم. من با یه شخصی حالا جدا از بحث یوتیوب کار میکنم، یه ارگانیزیشن عجیبی ان شاید میشه گفت که توی اسپانیا هستن، توی مادرید اصلا کارشون اینه که یه سری از برندها رو منفجر میکنن. یعنی چی؟ دیدین توی اینستاگرام مثلا توی فیلد خارجی یه سری از افرادی هستن که هیچ وقت نمیشناختیشون، یهو کلا تو اکسپلورتون اومدن. شاید بزرگترین نمونهش اندرو تیت باشه. هیچ کس نمیشناختش، یهو میگن با این کچل عینکیه که اومده اصلا ماتریکس و فلان و اینا. و اون تیمی بودش که پشت اون موضوع بودش. کلا میگم اپروچ عجیبی دارن، اصلا وبسایتی هم ندارن. خودشون موقعی که تصمیم بگیرن که به فلان بیزنس میتونن کمک کنن، از نتورکشون استفاده میکنن و توی رادار اون شخص میان. با اون شخصی من صحبت میکردم، مثلا ما روی مسیردهی به خیلی از برندها کار کردیم که اونا رو منفجر کنیم. و حالا جالبم از خیلی از تایما تو اینستاگرام کامنت ها رو میبینم، مثلا یکی مینویسه که با ویتو هم که اسم شخصی رو میاره فلان ایرانیه، و من اینجوری هم که اون فلانی که داری میگی مثلا من با تیمی که مثلا اون برند رو منفجر کرده کار کردم، مثلا من ذهن پشت اون المانا بودم. یعنی دیدی روی محتوا داشتم، شاید توی حالت خیلی عمیق تری. چیزی هم که باعث شد که توجه اون شخص رو جلب کنم این بودش که موقعی که با اون شخص ارتباط گرفتم و داشتم باهاش صحبت میکردم، کامل استراتژی که برای برند تیت داشتن و گفتم اینجا این جمله رو گفتیم واسه این کار، دلیل اینکه این شخص به اسلام روی آورد واسه این بوده. و خیلی تحت تاثیر قرار گرفت که مثلا چه جوری اصلا این موضوعات من دیدی روش داشتم. یعنی میدونستم. ذهن تحلیلگری داری؟ آره تا یه حدی. من خیلی محتواهای جاهای مختلفو میبینم. حتی من رپ فارسی رو خیلی شدید دنبال میکنم، مارکت حتی فان یوتیوب فارسی هم من دنبال میکنم، از بحث ولاگ تا چیزایی که طرف صرفا پشت میز میشینه صحبت میکنه. و هی دائما دارم سعی میکنم ببینم اوکی مثلا این بخشو چه جوری میتونست بهتر انجام بده. این ویدیو منفجر شد، دلیلش چیه؟ چه چیزی باعث شد که این برند منفجر بشه؟ شانس بود؟ نه، شانس یه بار جواب میده. این چند بار محتواش اومده بالا، دلیلش چه چیزی رو داره استفاده میکنه. این دائما در حال آنالیز هستم. و حالا جالبم هست یکی از افراد تیممو توی تهران دیدم و دیدین دیگه اول صحبت آدم یه چیت میکنه اصلا توی حالت کاری نباشه. مثلا من یهو شروع کردم، چون میدونستم با بعضی از رپرها کار میکنم، شروع کردم صحبت راجع به اصلا رپ فارسی و اصلا رپ خارجی و اینا. اصلا اینجوری بود که اصلا فکر نمی‌کردم ویتو اصلا راجع به رپ اینقدر مثلا بخواد آنالیز بکنه، که مثلا میگفتم توی این بیف فلانی باید این کارو میکرد، علاوه داینامیک اشتباه بود. مثلا میگفتم مثلا یه بیفی که نزدیک مثلا دریک و کندریک، مثلا گفتم داینامیک دریک داشت بعد داینامیک 1:25 نگه هم داشت که کل صنعت روی من دارم باشون میجنگم، چون اگه بیفو میباختم باز میبرد. در اصل 1:25 بود. موقعی که 1-1 کرد با کندریک باخت، چون در نهایت هم توی بیف هیپ هاپ خیابون همیشه میبره و توی اون بیف کندریک خیابون بود. مثلا این بحثا این شکلی میبودن و اصلا کلا شوکه بود که اصلا فکر نمی‌کردم راجع به رپ بدونی. نه، من روی همه مارکت ها یه حدی دید خوبی دارم، هی دارم نگاه میکنم که چه کاری انجام میدن حتی بچه‌های سبک کمدی، و حتی یادم میگیرم که چه هوشمندانه از این سری المانا استفاده کردن که تونستن خودشونو منفجر کنن. و تا یه حدی هم نمیدونم ناخودآگاه بوده یا خودشون عمدن فکر کردن. گروهای جدید یوتیوب خیلی افراد باهوشیان و چیزی هم که هست اینه که سبک کمدی چیز گول زننده‌ای داره. موقعی که اون شخص با یه کاراکتر فان میاد، هم فکر می‌کنه که با آدم فان مثلا زرنگی نیستش، تا خیلی هوشمندن بعضیاشون که می‌بینم از کوچیک‌ترین جزئیات استفاده دارن میکنن. آره دید کلی حالا هم روی مارکت ایرانی هم مارکت خارجی دارم سعی می‌کنم یه درس بگیرم که اشتباهاتشون چی بوده. و جدا از اونم من خودم همیشه به محتوا علاقه داشتم و یه برگ برنده‌ای هم که من داشتم این بودش که من خودم مخاطبی که دارم هستم. من خودم اون کسی بودم که اون تغییر رو داشته. واسه همین ذهن اون شخصم میشناسم. مثلا خیلی از تایم موقعی که ویدیو میذارم
مثلا 100 تا کامنت اینه که وای دقیقاً همینو من نیاز داشتم. و اون به خاطر اینکه مثلا من میدونم که اون مسیر چی بوده، میدونم که مثلا بعد اینکه این مشکل حل بشه مشکلی که بعدی که میاد توی ذهن طرف چیه. و به نظرم هر کسی هم که توی محتوا هست، حالا من یه اصطلاحی که خیلی از تایمو استفاده میکنم اینه که آدم باید با کارتاش، با دسته کارتی که بهش داده شده بهترین بازی رو بکنه. ببینه چه دسته کارتایی داره، ناراحت نباشه که چرا این دسته کارت به من داده شده باشه. نه، نگاه کن که دسته کارتای من چیه، بهترین بازی که میتونم انجام بدم با اینا چیه، چه شرایطی به من داده شده، چه بازی میتونم باش انجام بدم. و اینو مثلا من توی خیلی از جلسات کاری هم استفاده میکردم. من یه تایمی مثلا سعی میکردم برای شرکت و تولید محتوا کنم، حالا توی اینستاگرام دسته کارت من چی بود؟ یه پسر 18 ساله 19 ساله تازه توی فیلد محتوا، اولین پروژه کاریش، و به جای اینکه اون دسته کارت رو نگاه کنم و اون ذهنیت قربانی داشته باشم که چجوری میخوام با اینا رقابت کنم، پرسپکتیو میچرخوندم. سعی میکردم یه جوری نشون بدم که انگار به نفعمه. مثلا توی جلسات میومدم گفتم شما میتونین با یه تیم دیجیتال مارکتینگ کار کنین، ولی اولا اینستاگرام یه چیزی که دائما تغییر توش ایجاد میشه. من این صنعت رو میشناسم، مثلا من نسلی ام که مثلا با اینستاگرام بزرگ شدم، و از اون طرف این که برای مثال یه شرکت نبودم و مثلا سابقه کاری زیادی نداشتم، به جای که اون مثلا ضعف نشون بدم سعی می‌کردم با دست کارتم یه بازی انجام بدم که اتفاقا توی ذهن طرف چیز مثبت دیده بشه. میگفتم من اصلا شما اولین شرکتی هستین که دارم باش کار میکنم و من اهدافم بزرگه. این پروژه برای من از شما مهمتره. با شرکت دیگه ای کار کنین یکی از 25 تا شرکت هستین. برای من شما مهمتر، اصلا کل توجه من روی موفقیت این پروژه است. و موقعی که مثلا این فریمو نشون میدادم، حالا میام شاید میومد کنار این موضوع که مثلا یه شخص 18 ساله داره با این اشتیاق صحبت میکنه، مثلا صاحب اون شرکت خیلی مشتاق میشد که با من اون کارو جلو بیاره. فلسفه‌ای که هر شخص میتونه توی هر بخش دیگه زندگی داشته باشه، با کارتاش بهترین بازی رو انجام بده توی هر شرایطی که میاد. ویدیوهایی که میسازی رو اول متنش رو مینویسی، موضوع رو انتخاب میکنی، رو تلپرامپتر کار میکنی، چجوریه؟ مسیری که توی ذهنم میاد اینه که اولا خروجی که میخوام داشته باشه چیه، این ویدیو هدفش چیه، توی چه بخشی میخوام کمک بکنم. بعد فکر میکردم که مسیر فکری اون مخاطب چیه، موقعی که داره ویدیو رو میبینه چه بهونه‌ای توی ذهنش میاد، چه چیزاییه که به قولی دو به شکش میکنه. یه پروسه خیلی بزرگه، چیزی نیست مثلا یهویی من بتونم الان فعل به داهه بگم. موقعی که اون مسیر فکری رو میرم، بعد تازه شروع میکنم به این که پین پوینت هایی که میخوام بگم چیه، چه داستانی میتونم بگم که برای اون شخص قابل لمس‌تر باشه، چون داستانم خیلی تاثیر داره. من این ویدیویی که خیلی موفق بود توی چنلم در رابطه با موضوع درسه که اگه دبیرستان بودم یا دانشگاه اینجوری درس میخوندم. و بعد برای بخش هویت کاری که انجام دادم، به جای اینکه مستقیم بیام راجع به هویت صحبت کنم، یه داستان گفتم از خودم و دوستم که دوستم برای مثال می‌خواست کنکور نده و من داشتم سعی می‌کردم به قولی قانعش کنم که نه بابا اتفاقا بشین هویت مثبت، که نه اتفاقا بابا خیلی هم خوبه، تو مثلا با تست عربی و مثلا داشتم نگاه می‌کنم درو چرت و پرت داشتم میگفتم، حقیقتا الان دارم نگاه می‌کنم دارم میگم. اونم جالبه توی خیابون ولیعصر صحبتی هم که باش داشتم، داشتم میگفتم که ما تست ترجمه میزنیم، ما مثلا میایم سری نگاه می‌کنیم ببینیم اوکی این دوتا گزینه اینجوریان، حذف می‌کنیم میزنیم. مثلا اون کسایی که مثلا به قولی انگار خیلی باهوشن و نردن، اونا مثلا میشینن تیکه تیکه کامل میخونن و اینا که رسما چرت و پرته، چون هم یه تکنیک تست زنی رو میگم به احتمال زیاد اون افرادم استفاده میکنن. ولی توی داستان داشتم سعی میکردم این هویت رو بدم که نه بابا اتفاقا تو بهتری. همون بحث دسته کار داشتم گفتم اتفاقا دسته کارتی که تو داری خیلی از اون آدم بهتره. از اون ذهنیت قربانی میخواستم درش بیارم که مثلا من و تو اون قربانیایی هستیم که مثلا اون افرادی که چند سال خوندن ما رو میزنن کنار. و موقعی که مثلا اون داستانو گفتم که مثلا یه داستان 10 دقیقه‌ای هم بود وسط یه ویدیوی 30 دقیقه‌ای که شاید از دید محتوایت من مورد نقد باشه که نباید 10 دقیقه داستان باشه، ولی همون داستان خیلی واقعی میکنه واسه اون طرف، چون خودشو میذاره توی اون روایت و یه چیز به یاد موندنی هم میشه براش. خدمت متشکرم، ممنون. آره و فکر کنم مثلا چیزی هم که شاید توی ذهن مخاطب مونده الان اون داستانه بودش. مثلا من اونو قبل اینکه اون ویدیو رو بسازم فکر کردم، گفتم اهدافت چیه، گفتم یه سری تکنیک میخوام بگم، دیوار ذهنی رو بردارم و یه داستانی رو بگم که توی ذهن طرف برای همیشه بمونه. پس تو الان تمام تمرکزت روی اینه که چیزی که میخوای تعریف کنی عین این باشه که خودت به خودت داری میگی. هدفی که من روی محتوا دارم اینه که ویدیوم نمیخوام یه ویدیو باشه، میخوام یه تجربه پر باشه. موقعی که اون شخص ببین یه اشاره جالبی داشتی، گفتی که من فهمیدم توی یه تجربه‌ای توی ضبط کردن حتی یکی از محتواها که من هر چقدر میرم سمت خود واقعیم اثرگذاریش بیشتر میشه.
و از یک جایی به بعد متوجه شدی که اثرگذاریه اینه که وقتی دارم به دوربین نگاه میکنم به دوربین نمیگم، اینو انگار دارم به خودم میگم. حالا اینجا برای من مسئله میشه، پس نقش مخاطب این وسط چیه؟ اگر تو قراره بیای حرفایی که به دوربین بزنی و به خودت بزنی، مخاطب کجا وایساده؟ نه، من حرفو به خودم نمیزنم. برای این ویدیو به خصوص گفتم که من انقدر یهو رفتم توی اون حال واقعی که قشنگ مشخصم هست. حالا اگه ویدیو رو ببینین قشنگ میرم تو فکر و انگار فقط چیزی تو ذهنم بود و داشتم میگفتم و با خودم گفتم شاید بد نباشه توی ویدیو باشه، شاید اصلا یه اصطلاحی هم هست توی مارکتینگ دیگه، گاوه بنم، شاید اتفاقا خاص باشه که این یه چیز متفاوته. همه یوتیوبرها دارن سعی میکنن خودشون رو بی‌نقص نشون بدن که آره من رسما انگاری خدا توی فرم انسانم، بذار این سایدت هم نشون بده. میدونی که الان 3 سال 4 سال بزرگترین نکته برندینگ اینه، آتنتیسیتی. جدی دارن مانور میدن. میگه اگر دوره قبل این مدلی بودش که تو باید خودت رو ابرقهرمان نشون بدی، شکست ناپذیر نشون بدی، یا آدم سفت محکم موفق نشون بدی، الان باید نشون بدی که نه، منم آدمم، چهره انسانی، بود انسانی خودت رو به تصویر بکشی تا آدم‌ها اگر قبلا نگاهشون از پایین به بالا بود، الان بیان تو رو از زاویه مستقیم یا مثلا چند کنن. قدم جلوتر، شاید نمیشه که عین منه، شاید چند قدم جلوتر. آفرین. دقیقا خودشو همسط بدونه، اینطوری نبینه که تو بالاتری من کوتاه‌ترم، نه، قابل لمس باشه واسش. و یه چیزی هم مثلا متای محتوا داره عوض میشه دیگه. اصلا من اینو اتفاقا به اون حالا گفتم ارگانیزیشنی که حالا کار به قولی وایرال کردن تیتو انجام داده بودم، گفتم هنوز تیت میگم دیگه، بزرگترین کیس استادی سلبریتی که تو چند ماه منفجر شد، کسی که میلیاردها ویو توی مثلا یه هفته داشت. من بهش گفتم اگه با همین اپروچ برین، چون داشتن از این ایده استفاده میکردن که رسما یه خدا نشونش بدن دیگه، بی‌نقص‌ترین آدم، کسی که هیکلو داره، خوب صحبت میکنه، آدم فوق العاده خوش صحبتی هم هست. البته هر کسی نقدش روش داره، من خودم هم روش کلی نقد دارم. آدم فوق العاده خوش صحبتیه، بلده که یه صحبت جذابو بیاره جلو. مثلا من پادکست 5 ساعتشو بدون پاز دیدم، انقدر گوینده خوبیه. آره مثلا کاریزما رو داره، پولو داره، بوگاتیو داره، فلانو داره. و من این اخطارو دادم، گفتم زیادی اگه بت سازی بکنین یه جا بکلش میکنه، برمیگرده. و با اینکه حالا اون شخص تا حدی اون موقع خیلی با هم هنوز کار رو نیاورده بودیم جلو، خیلی به این موضوع توجه نکرد و همین اتفاق هم افتاد. برندش امسال فوق العاده داره افت میکنه و به خاطر این بودش که خودش رو انقدری بی‌نقص نشون داد که این نقص کوچیک کافی بود، یه سنگ کوچیک به اون شیشه کافی بود که ترک بندازه. و آره کاملا این موضوع الان وارد یه متای دیگه از محتوا داریم میشیم که واقعی بودن خیلی کمک میکنه. و به نظر من یه گروه از افرادی که بهونه می آوردن قبلا واسه یوتیوب، خیلی از افراد بودن که میخواستن یوتیوبر بشن ولی بهونه می آوردن که بابا ما که این امکاناتو نداریم، اینو نداریم. میگم به برگ برندت استفاده کن، با کارتات بهترین بازیو بکن. الان توی متایی هستیم که اتفاقا اونی که واقعی برگ برنده داره. گوشه موبایلتو بردار، ریکورد کن. امروز این کارو کردم، اون کارو کردم. حرف دلتو بگو. منظورم این نیست که کارتو پیشرفت نده، پیشرفت بده 100%. استارتشو بزن. ولی حالا یه چیزی هم که من دارم، من آدم کمالگرایی هستم که کمالگرا نیست. یعنی کمالگرا هستم که بهترین خودمو نشون بدم، ولی کمالگرا هم نیستم که حتما باید همه چیز اوکی باشه تا استارت زد. فایلت نمیکنه. آره چون در نهایت من واقعا توی محتوا کمالگرا هستم. تیمم گاهی وقتا یکم اذیت میشن سر این موزیک، مثلا روی تامنیل اونقدر حساسم که آقا این هایلایتی که روی اینجا افتاده کمتر باشه، صورتم یکم روشن‌تر بشه. من اینجا خوندم که اگه چشم مثلا سفید دیگه، چشم بیشتر سفید باشه بهتر روش کار بشه. اولین چیزی که افراد میبینن چشمه، برای این مثال میتونه باعث بشه که اون شخص رو جذب کنه. اوایل کار اصلا واسش عجیب بود، اون کسی که با اون کار میکرد که بیخیال بود، چی داری میگی، اصلا کی به این موضوعات اهمیت میده. ولی الان تا یه حدی فهمیدن، یعنی خروجی رو نگاه میکنن. مثلا با هم دیگه داشتیم چک میکردیم، میگفتم نگاه کن این سامپل اولی بود که تو فرستادی، این سامپل دومی که روش کار کردیم. شاید نتونی الان توجیه کنی، نتونی نشون بدی که به خاطر اینه، ولی ناخودآگاه میخوای روی اون کلیک کنی، درسته یا نه؟ و یه چیز جالبی بهت بگم، تیم دوک برای هر میخوان حالا برای بیننده‌ای که نمیدونن، دوک یکی از بزرگترین پادکست‌های دنیاه، پررشدترین پادکست. دایری اف سی او. تیم دوک 80 تا تامنیل مختلف میزنن و اینو میبرن تو تست روی کامیونیتیشون، روی فیسبوک شروع میکنن تست کردن، ببینن کدوم کلیک بالاتری میخوره، بعد انتخاب میکنن. بازی یوتیوب خیلی عجیب شده. خیلی عجیب.
و به نظرم باید آگاه باشم. مثلا من یکی از دلایلی هم که فعلا روی بک‌گراندم دستی نزدم همینه، چون اصلا یه بالانس خوبی واسه مخاطب داره. بک‌گراندی هست که جذاب هست اونقدری، ولی حالا عجیبش هم نکردم که دور باشه. اصلا میگه اصلا قشنگ داره با دوستش آدم صحبت میکنه، مثلا یه چیز آگاهانه است روی اون موضوعات کوچیکم. و میگم حالا اگه بخوایم یه جنبندی روی این بخش داشته باشیم، حالا برای اون کسی که شاید اشتیاق داره که کانتنت کریئتور بشه توی یوتیوب، به نظر من کمالگرا باشه ولی کمالگرا هم نباشه. یعنی بهترین خودشو بذاره ولی نذاره که یه محدودیت ذهنی هم بشه، مخصوصا توی متای الان که هر شخصی میتونه وارد بشه. هر کسی الان میتونه یه سلبریتی اینترنتی باشه به راحتی، که الان بزرگترین پرسونال برندی که توی ایران وجود داره من به نظرم دیگه فوتبالیستا و بازیگرا نیستن، مثلا میا پلیزه برای مثال، به نظر من برای مثال یاس شایع است. نه افرادی ان که توی مسیر عجیبه اومدن جلو خودشون برندو ساختن و قدرتمندترین برندم دارن به نظر من. پادکستی که شایدش فکر کنم توی یوتیوب 1.5 میلیون خورده بود واسه یوتیوب فارسی تو این زمان. عجیبه 1.5 میلیون ویو. آره تو 1-2 روز اتفاق افتاد. به خاطر شایع بودنش بود واقعا، اصلا حتی به خاطر نبود که مثلا بگیم تامنیل، نه شایع، طرف فن بیسی که داشت بزرگ بود. شایع الان یه ریلز میذاره 15 میلیون ویو میخوره، تو دنیا هم 15 میلیون عدد کمی نیستش. یا به نظر من اینفلوئنسی که مثلا روی نسل زد داره که مهمترین نسلم هستن، مثلا میا پلیز داره، یه چیز عجیبیه، اصلا فوق العاده بالاست. آره اینا برای من خیلی جالب و عجیبه. تو سوال بعدی من دنبال اینم که ببینم این بچه‌های نسل زد و آلفا متولدین دهه 80 و 90 چه ویژگی‌هایی دارن. اصلا این مدلی بگو فکر می‌کنی مخاطبت برای چی تو رو داره دنبال میکنه؟ مخاطب من که حالا جالبه توی رنج سنی عجیبیه، یکم تا حدی، یعنی بیس 18 تا 24 که فکر کنم میشه گفت نسل زد یا نسل جوانه ایران. یه گروه ببین از 74 تا 89 نسل زدن. نسل زد میشه. آره متولدی ده 89 به بعد آلفا میشه. 45% یا 60%، میدونم عدد یکم دوره ولی یکی از این دو تا عدد الان توی ذهنم میاد. فکر کنم 18 تا 24 بودن که میشن خب نسل زد. یه چیزی که شاید واسه خیلی از افراد شوکه کننده باشه، شاید 20% بالای 35 هستن اون افراد. یعنی خیلی از افراد فکر میکنن که صرفاً اون گروه سنی که نزدیک منن محتوای منو دنبال میکنن، ولی من بارها شده مثلا چهرهایی دیدم که مثلا سن پدر مادر منو تا واسه یه جایی اومدن سلام کردن، خیلی محتواتون رو دوست داشتیم، خیلی کمک کرده و یکیش مثل من دیگه. آره یکی از اون سابسکرایبرها خود منم دیگه. آره چون میگم اون افراد اتفاقا مثلا من پختگی خوبی دارن، چون خیلی از افراد به خاطر غرورشون دوست ندارن که محتوای کسی ببینن که سنشون شاید پایین‌تره. من بقیه رو نمیدونم، ولی من خودم به خاطر کنجکاوی برای شناختن نسل جدید و اصلا جفتمون داریم روی یه پلتفرم فعالیت میکنی، نگاه پخته‌تری دیگه یه حوزه‌ایم توی یه مارکتینگ باید آره. من بالاخره دنبال کنم ببینم کی چی کجا چه جوری. جالبه دیگه. آره میگم خیلی از افراد انگار یه چیزی تو ذهنشون هست که اصلا محتوای جدی آره غیر زرد فکچوال. اصلا من خیلی استفاده دارم های بیس مقاله میارم، اینو میارم اونو میارم. سرگرم کننده از اون جنس سرگرمی که توی یوتیوب فارسی هم هست نیست. آموزشی توی 10-11 ماه 100,000 تا رد کرده. اگه منی که توی اون پلتفرم دارم فعالیت میکنم برام سوال نباشه که چه اتفاقی پشتشه، چه چیزیه، آگاه نیستین رو مارکتینگ. خب دیگه نه اصلا جدا از اونم اصلا خیلی از افرادی که من دنبال میکنم اصلا کانتنت کریئتور نیستم. مثلا من یه فضای کار مشترک میرم، صرفا دنبال میکنن چون روی زندگیشون اون تاثیر مثبت رو دیدن و خیلی جالبه. من کلا فکر کنم یه ویدیو در رابطه با حالا بیزنس و اینا دارم توی چنلم. حالا توی سال آینده قراره یه سری ویدیوی مانیتاک رو اضافه کنیم، چون احساس می‌کنم تقاضا راجبش هست و صحبتایی هم که هست صحبتای خوبی نیست توی اینترنت، خیلی به قولی زرد و عجیبن اصلا صحبتایی که هست. و جالب مثلا این تایمای دایرکتایی میگیرم از آنلاین شاپ‌های بزرگ، مثلا شاید 500,000 که مثلا از وقتی که چنل تو دنبال کردم بیزنسم مثلا 10 برابر بزرگتر شده. و من اول اینجوری بودم که مثلا اون یه ویدیوی 10 دقیقه من انقدر مثلا تاثیر داشت که مثلا بیزنس 10 برابر بزرگتر شد. و بعد فهمیدم نه، اصلا اون موضوع رشد فردیه فقط روی زندگی شخصی تاثیر نداره، روی همه بخشا میاد تاثیر میذاره. اینکه برای مثلا یه ویدیو در رابطه با اعتماد به نفس دیده، حالا توی هر سنی که بوده، فلسفه فکری که من آوردم، اون موضوعی که آوردم جالب بوده، آقا به ذهنش نشست، فهمید، درکش کرد کامل. شاید چون تو اون حالت واقعی بوده و شاید اون
افرادی که توی سن بالاتر هستن یکم سعی میکنن به قولی الکی کلمات سنگین بیارن و بپیچونن و یکم گنگش کنن و واقعا هم انجام میدن. و حالا مثلا من پدرم هم توی کار فروش و اینا هستش، مثلا خیلی از افراد سعی میکنن عمدن یه سری چیزایی بیارن که مثلا خریدار رو گیج کنه، چون احساس میکنن که مثلا خودشون باهوش‌تر دیده میشن. من این اپروچ نداشتم. اتفاقا مثلا یه موضوعی توضیح میدم، علمیشو میگم، بعد میگم بذار ساده بهت بگم، مثلا اصلیش اینه، خیلی الکی پیچیده‌اش نکن. و مثلا فهمیدم که نه، اون بحث رشد فردی مثلا روی زندگی کاری هم تاثیر داشته. اعتماد به نفس بیشتر شده، توی جلسات بهتر عمل کرده، دیلای بهتری گرفته، دوشاب یخ گرفته، دیسیپلین بیشتر شده، بیشتر تونسته کار کنه، ساعت‌های بیشتری کار کرده، تصویر ذهنیش بهتر شده. و آره فکر کنم یکی دسته زیادی از مخاطبایی هم که سنشون از من خیلی بالاتره به خاطر این موضوع اومدن، چون ارزش این موضوع فهمیدن و فکر کنم اصلا قدردان این هستن که از زبون نسل زد بشنون. دوستان اتفاقا یه حالت خیلی خودمونی رو ببینن چه شکلیه. این حتی اصلا به دید محتوا نیست، چون یه بحث جداست. مثلا منم شاید یه سری محتوا رو اصلا تحسین نکنم، علاقه نداشته باشم ببینم، صرفا دارم برای کیس استادی نگاه میکنم که حالا نمونه زیادی فیران هستن که اصلا من مخاطبش نیستم. مثلا بلایند دیت، مثلا مخاطب بلایند دیت نیستم، اصلا نمیفهمم چرا من باید مثلا دیت دو نفر دیگر ببینم. مثلا برای من گیج کننده است. سرگرمیه دیگه. نه یه سری سرگرم کننده است برای من. سرگرمیشم مثلا من ولاگ فانو میفهمم، اینا اونو مثلا درک نمیکنم خیلی. ولی مثلا من اونو داشتم صرفا فقط نگاه می‌کردم خب چه کاری داره درست انجام میده، چون این کاری داشت درست انجام میداد دیگه. حالا مثلا تاثیرای منفیش هم متاسفانه داشت. حالا فکر نکنم عمدن بوده باشه که اصلا اون شخص عمدن فکر کنه که او من قراره مثلا فرهنگ ایران رو تغییر منفی بدم، ولی خب ناخودآگاه به خاطر ذات محتوا و اینکه اون محتوا برعکس فیلد کار ما تاثیر محوریم، اونور ویو محوره، که متاسفانه باعث میشه که خیلی از افراد سناریو نویسیای بدی انجام بدن، افراد عجیبو بیارن، حرفای عجیبو بگن که بزنن، جوری تو ادیت نشون بدن یه سری مسائلو که یه سری حالا به قولی خروجی منفی هم ازش میاد. و میگم فکر کنم مخاطب من صرفا واسه کیس استادی هم نبوده، چون بعید میدونم 20% کانتنت کریئتور مثلا بالای مثلا شاید سن 30 مثلا داشتن منو فقط برای کیس استادی می‌دیدن. فکر کنم براشون جذاب بود، همون بحثی که گفتیم توی متای هستن که انقدر عرضه توی ساید مخالفشو داشتن، اینکه یه شخصی داشت انقدر واقعی و ساده توضیح میداد، فکر کنم واسهشون جذاب بود. به نظرم بحث مهمی هم هست واقعا. اون شخصی که یوتیوب شروع میکنه باید بدونه چه مخاطبی میخواد، چون اگه یه شخصی برای همه تولید محتوا کنه، برای هیچ کس تولید محتوا نمیکنه. و اینم یکی از اشتباهاتی است که خیلی از افراد انجام میدن، اینه که قشنگ مشخصا نمیدونن مخاطبشون کیه. شما تا یه دیدی دارین که مخاطبتون کیه واسه پادکست کوزی کورنر؟ یه ایده‌ای توی ذهنتون میاد که اگه یه آواتاری از اون شخص بیاد چه شکلیه، چه مشخصه رفتاری داره. خیلی از افراد اصلا نمیدونن و مشخصه توی محتوا. 2 روز نقد فیلم میذارن، بعد یا مثلا ویدیو میذارن مقایسه چیپسای ایرانی که مثلا به احتمال زیاد از کومان میا پلیز الهام گرفتن. و من اینجوریام که خب چه ربطی داره، مثلا چیپس چه ربطی به فیلم داره؟ مثلا یه ولاگ میذاره و وقتی داره برای همه تولید محتوا میکنه، برای هیچ کس تولید محتوا نکرده و یه سیگنال اشتباه به الگوریتم داره میده. چون برای مثلا من برای نقد فیلم رو فالو کردم و یه ویدیو چیپس میذاره، من روش کلیک نمیکنم. الگوریتم نمیگه که آها پارسایی که اینجا هستش به خاطر نقد فیلم فالو کرده چون تاپیک متفاوت بوده. نه اینجوری نمیگه، میگه ویدیو بد بوده پس کلیک نکرده. و میگم خیلی از افراد آگاه نیستن و خیلی از افرادم به خاطر اینه که فکر میکنن یوتیوب بازی تجهیزاته. یوتیوب بازی تجهیزات نیست. دلیل اینکه مثلا ما اگه چنل، پول، همه اینا رو از یوتیوبرای بزرگ بگیریم دوباره از صفر میتونن بسازن، به خاطر نیست که تجهیزاتو دارن، علمیه که به یوتیوب دارن، مخاطبو میشناسن، یه دیدیه که ناخودآگاه روی مارکتینگ پیدا کردن. و به نظرم هر کسی که میخواد یوتیوبر بشه اول باید توی بخش داناییش مطالعه کنه، اول باید بفهمه بازیو، بعد به تجهیزات فکر کنه. سوال من چیز دیگه بود. گفتم فکر میکنی مخاطب برای چی داره تو رو دنبال میکنه؟ برای من جالبه خودم رو بذارم جای بچهای 18 تا 24 سال، جای اونا فکر کنم. چه چیزی برای مخاطب جالبه که من دنبال؟ یکی از چیزاشو متوجه شدم، واقعی بودن است. واقعی بودن که گفتیم من. آره، یکی از چیزایی که باز دوباره در موردش صحبت کردیم، به جای اینکه بخوای بری توی بازی پیچیدگی بری، سادگیه هست. آخه اونم باز به سبک رفت داره. حالا اون شاید صحبتی که داشتم میآوردم این بودش که به علمه برسه اون یوتیوبر و مخاطبش رو بشناسه. من مخاطبمو خیلی خوب میشناسم. من دقیقاً یه آواتاری توی ذهنم بود که اون کسی که چنل ویتو رو دنبال میکنه کیه، توی هر رنج سنی. میدونستم که مشخصهای رفتاریش چیه، چه چیزایی بهش انگیزه میده، چه چیزایی ناراحتش میکنه. و میگم بازای بحث خب چه چیزایی بهش انگیزه میده، چه چیزایی. خب باز برمیگردیم به اون بحث دست کارتا. من خودم یه زمانی مخاطب خودم بودم، ولی خب راههای مختلفی هستش که حالا میگم دیگه زیادی یه مستر کلاسی هم داره برای یوتیوب میشه. راههای زیادی هست که یه شخص میتونه به
مطالعه مخاطبش برسه که مخاطبش رو کامل بشناسه. که حالا میگم شاید بعضی از این اطلاعات اونقدری با ارزش باشه که شاید اصلا بهتر باشه فعلا پرایوت صحبت کنیم. شاید خیلی پابلیک هم نباید بشن، چون اگه حالا میخوام راجع به یوتیوب صحبت کنم 10-20 ساعتی میتونه باشه، ولی خب میزان شاید راز و اینا که نمیشه گفت، ولی دیتا هایی که میاد توی فیلد بین المللی هم شاید چند ده هزار دلار یا 100,000 تومان یا حتی میلیون دلاری ارزش داشته باشه، چون توی اونایی که بیزنسشون وصله به برندشون واقعا یه شاید پرسپکتیو کوچیک میتونه یه تغییر چند میلیون دلاری ایجاد کنه. چیزی که من دارم میبینم مخاطب جدی یوتیوب فارسی الان توی دوران نوجوانی خودش داره به سر میبره. الان همین بچه‌های نیمه دوم دهه 80 دهه 90 به دنیا اومده هستن. 4-5 سال دیگه دارم پل میزنم به صحبت تو، اشاره تو ابتدای صحبت که ما تازه بازی اصلیمون 4-5 سال دیگه اتفاق میفته. 4-5 سال دیگه محتوای سرگرم کننده دلش نمیخواد، محتوای جدی رو دوست داره دنبال کنه، محتوای کاربردی رو دوست داره دنبال کنه. برای همین دوست دارم الان ببینم اینا چجوری فکر میکنن، چه چیزایی براشون دغدغه است، چون 4-5 سال دیگه اینا قراره وارد بازار کارم بشن و مخاطب کوزی کورنر یک بخش جدیش کسانی هستن که آدم‌های تاثیرگذار تو بازار کارن. اگر بتونن اینا رو بهتر بشناسن، راحت‌تر میتونن باهاشون ارتباط برقرار کنن، راحت‌تر میتونن تغییراتی که درون سازمانشون لازمه رو انجام بدن که اینها رو داشته باشن. مسیری که داریم پیش میریم با این به وجود اومدن شغلای جدید، دیگه بچه‌های جدید اون کارهای قبلی جوابگوشون نخواهد بود. نسل متفاوتی. آره، مثلا وجود خارجی نداشته. ماها حتی جوونم بودیم، اگه یکی میپرسیدی میخوای چی کاره بشی، بر نمیگشت بگه من میخوام استریمر بشم، یوتیوبر بشم، گیمر بشم، بلاگر بشم، اینفلوئنسر بشم، رپر بشم. نمیگفت. ولی الان از هر 10 تا بچه دهه 80 و 90 بپرسی، الکی داغشم نکنم 5-6 تاشون یکی از این عناوین شغلی رو دارن میگن. آمریکا سال 2022 بود، از انقدر هایپ الان نبوده. 65% استریمر، یوتیوبر، مثلا شغل محبوب ترین شغل دنیاست. این صحبت میخواین تارگتتون مخاطبی باشه که مثلا شاید سن بالایی داره، صاحب کسب و کاره و متوجه ارزش نسل زد شده، چون اون نسل آپکامینگ دیگه، اون نسلی که داره میاد. یکی از راههایی که حالا من به ذهنم میرسه شناخت انگیزه است که میتونه از دید کپی رایتینگ بهش نگاه کنه. حالا من بخوام اون دسته رو بگم که شاید کپی رایتینگ ندونن چیه، چون خیلی اصلا کپی رایت هم چیزی بزنشون میاد کپی رایت اصلا موسیقی و فیلم میاد. کپی رایت میشه نوشتن متن تبلیغات، شاید این شکلی بشه گفت. توی این حرفه اون شخص باید با دونستن یه سری از تکنیک‌های روانشناسی، یه سری فلسفه‌های ذهنی با کلمات کاری کنه که یک شخصی یه عملی اکشنی رو انجام بده. و توی کپی رایتینگ 2 تا دید هست. یکی این که از یه چیزی اون شخص رو فراری بدی یا به یه رویایی برسونیش. یکی از چیزایی که شاید بتونه به اون مخاطبی که یکم شاید پخته تر و سن بالاتر از کمک کنه در رابطه با اینکه بتونه اون آدینس رو بشناسه که توی بیزنسش از این علم استفاده کنه، شاید همین بحث باشه که انگیزهای اون نسل رو بفهمه. برای شناخت انگیزهای اون شخص چند کار میتونه انجام بده. اولی شاید یکم سخت باشه. خودشو به صورت ذهنی جای اون شخص بذاره. خودشو بذاره جای اون شخص، قشنگ تصور نمیتونه یه آدم 50-60 دقیقاً برای همین نمیتونه خودشو کار بذاره. سختیه که کاریه که من از من تاثیرگذارترینه اگه یه شخصی بتونه انجام بده. من دارم برای اون یک شخصی میگم که این توانایی رو داره. شاید یه شخصی که توی فیلد دیزاین بوده، یه کسی که اون ذهن خلاقو داره. یکی میتونه اون مسیر باشه که شاید فکر کنه اون شخص مثلا اولین بهونه‌ای که توی ذهنش بیاد این باشه خب من اون شخصو نمیشناسم، چجوری مثلا تصورش کنم. ولی مثلا تا یه حدی میتونه این کارو انجام بده. یکی اینه. یکی از چیزایی که من به ذهنم میرسه اینه که محتوایی که اون شخص میبینه رو مصرف کنه. کاری که باید انجام بده، چون اگه اون کارو انجام، خب من میتونم راحت یه مسیر رو بدم که آوتسورس کنه. خب اگه مثلا برای مثلا شخصی هستی 50 سالته نمیتونی اون کارو انجام بدی، آوتسورس کن، یه نسل زد بیار، اون شخص میشناسه. من دارم سعی میکنم که چجوری اون شخص شناخت پیدا کنه و اصلا کار راحتی نیست. یعنی من همه راهکاری که میدم باید تا یه حدی سخت باشه. اگه راحت بود الان اصلا همچین موضوعی توی فکر اون نسل نمی اومد. الان دلیل اینکه شما اینو میپرسین چون میدونین که کار سختیه. سخته که اون شخصی که 30 سال اختلاف
سنی داره بخواد یه اون نسل پایینتر رو بفهمه. یه روزی هم برای من شاید من اینطوری میبینم، من نمیگم بیا خودت رو بذار جای اون، من میگم من یه پلتفرمی ایجاد میکنم که اون شخص بتونه خودش رو اوپن اپ کنه، باز کنه، نشون بده، تو ببینی واقعا چیه. آخه خب من بخوام جوابی هم بگم، خب واقعا یه چیز یهویی نیست. من اگه مثلا برای مثال شاید فکر کنه اون شخص الان بهترین چیزی که من میتونم بهش بگم اینی که خیلی روک بگم که مشخصه نسل زد اینه. نمیشه گفت. نسل زد با نسل زد فرق داره. من با یه شخص شاید مثلا 20-21 سال دیگه اصلا زمین تا آسمون فرق دارم. من برای همین دارم در مورد مخاطب تو میپرسم. من دقیقاً صحبت من از دید کپی رایتینگ اینه، ببینه که کدوم نسل زد اولا میخواد، چون نسل زد داریم تا نسل زد. مثلا من خودم شاید یه نماینده مناسب مثلا برای کل نسل زدیا نباشم، شاید یکم اتفاقاً اون نسل زدی باشم که یک نمور حتی غریب میزنه. اول ببینه کدوم نسل زدو میخواد، بر اساس مارکتی که توش فعالیت میکنه. اگه برای مثال عمومش رو میخواد یه بحث جداست. برای مثال اگه توی صنعت غذایی مثلا از اون دید میخواد نگاه کنه، اون یه داستان دیگه است که احساس کنم یکی از شرکتام خیلی خوب انجام داد. کیک موینی پور خیلی حرفه‌ای تظاهر میکنن که شاید فکری پشتش نبوده، کاملا مشخصه. نه معلومه. مثلا اون عمومو میخواسته فهمیده که بهترین تکنیک چیه، میم مارکتینگ. چیزی که خیلی از شرکت‌های دیگه هم انجام میدن. دوولینگو، KFC جدیداً واردش شده، هدفونای سونی واردش شده. میم مارکتینگ برای عموم خیلی خوبه. افراد دوستان بخندن، یه حس خودمونی دست میده. تازه برای 3 سال پیش بوده. آره الان تازه داره میرسه سمت. آره مثلا دلیلی هم که حالا من یه تایمایی احساس میکنم که کلا فیلد مارکتینگ فیلدی که خیلی آپدیت شد، آکادمیک کافی نیستش. همین میم مارکتینگ اگه به پروفسوری 10 سال پیش میگفتین اصلا میگفت شرکت چند میلیارد دلاری مثلا بیاد میم بذاره، مثلا جوک بذاره. الان این چیزی که مثلا KFC داره انجام میده، اصلا میمایی که من به نظرم برین رات هستم، میگم این چه سمی داره میذاره، مثلا اسکیبی تویلت و یه چیز عجیب و رندومی. میگم اول ببینه کدوم. بذار بگم اسپوردی اسکیبیدی تویلت یه شخصیت اینترنتیه که یه توالت فرنگیه که یه کله آدم ازش زده بیرون و یکی از شناخته شده ترین و محبوب ترین شخصیت های اینترنتی بین نسل زد و آلفا. زد دیگه نه آلفا، زد بیشتر مسخره. زد هم داره دنبال میکنه. آخه زد فان میدونه. اصلا من نگاه میکنم یعنی مثلا چیز مسمومی که الان دارم تو اینترنت میبینم که آره مثلا برای مثال اون حالا بخوایم این صاحب کسب و کاری که داره میبینه باید بر اساس بیزنسش ببینه که کدوم نسل زدو میخواد. اگه اون نسل زد پخته تر رو میخواد، اون یه شب پیش دیدی دولینگو چیکار کرد؟ دولینگو مرده. آره کاراکترشو کشت. دولینگو خیلی حرفه‌ای. دیدین تتا که مدیر عاملشو؟ نه شخص فوق العاده بی‌نظیر، اصلا یکی از الهام بخش‌ترین افراد برای من. خیلی دوستم باهاشون هم صحبتی داشته باشم، خیلی شخص جالبیه. آره حالا اگه بخوایم روی این موضوع مخاطب شناسی بگیم، دلیل این که من دارم اون راه سخت رو میگم چون راه سخت تنها راه واقعا. هرچی میگن the more you know. هرچی بیشتر رو محتوا رو ببینین یکم میفهمی که اوکی چه چیزی واسه اون شخص بامزه است. ویو رو میبینم این واسه اون شخص بامزه است. سخت، واقعا هم سخته. من اصلا خودم هم دارم نگاه میکنم میگم مثلا الان من دارم راحت میگم چون یه بخشی از اون نسلم باشون در ارتباطم. میگم که مثلا پارسای 30 سال بعدم میتونه مثلا راجع به نسل مثلا ایگرگ هم مثلا این حرفو بزنه، شاید انقدر راحت نباشه. یه راه ساده اینه که اتفاقا میتونه موقعیت سازی بکنه، اون صاحب کسب و کاری که این ویدیو رو میبینه برای نسل زدی جذبش کنه، بسپاره به اون کاری که احساس کنم موین پور انجام داد. چون اون چیزی که از مدیر عاملش میبینم فکر نکنم مثلا ایده میم مارکتینگ از طرف اون شخص به صورت مستقیم اومده باشه. به احتمال زیاد کسی توی اون تیمه بوده، یه ایده رو انداخته وسط، گفته اوکی تو برو ببینیم چی میشه و چیزی بودش که ترکونده. مثلا من اصلا از شیرینیجات خوشم نمیاد، چیزا عجیب، هیچ وقت شیرینیجات رو دوست نداشتم. من کیک موینی پور اصلا باید میگه، اصلا رفته بود تو مخم ببینم کیک چیه انقدر داره تبلیغ میشه و واقعا هم جواب بود. چون میگم من که اصلا دوست ندارم اینجام که چرا کیک موینی پور داریم مثلا سوپرمارکت، نه هفته بعد میارین، هفته بعد بیام ببینم چیه. که یکی از بهترین کیس استادیا تو ایران بود. یعنی میگم اپروچ متفاوته، فکر کنم اون راهکاری که این نسل زد استخدام کنن بهترین کار و هستن افرادی که توی نسل زد فوق العاده با انگیزن و میتونن ارزش توی اون شرکت یا استارتاپی که دارن ایجاد کنن. برای چنلم یا بیزنس زندگیم کدوم بخش؟ خودت شخصی. چشم انداز که من یه فیلمی توی ذهنم هست از زندگیم که زندگیم چه جوری پیش میره. من یه تصویرایی که توی ذهنم میاد یه تایمای انگار یه الهاماتی که مثلا باید سمت این موضوع برم و میگم مثلا شاید اصلا فکچوالم نیست، هیچ وقت مثلا توی یوتیوب راجع بهش صحبت نکردم. یه چیزی که صرفا تجربیه دیگه. برای مثلا من اگه
2 بار روی میز بکوبم، مثلا یه کسی یه سوزن بزنه به این جای شما، 11 بار این کار بکنم، بار 12ام که بخوام شما ناخودآگاه اینجوری این دیگه. چرا؟ چون میگه 11 بار قبل اتفاق افتاده، نه به خاطر اینکه یه قانون نوشته شده یه که 2 بار رو میز کوبیدن به من این چیزو میاره. من یه سری تصویرایی هست که شاید عجیب باشه، واقعا شاید عجیبم هست، از آیندهم میبینم، موقعی که خیلی زیاد واضحه میدونم اتفاق میفته. میگم مثلا چیزی نیست که بیام تو یوتیوب بگم چون اصلا عجیبه، هیچ وقت مثلا زیاد راجع بهش صحبت نمیکنم، حالا چون موضوعش اومد وسط میگم. یعنی مثلا من شاید 13 14 سالگی میدونستم که تو این سن راجع به من صحبت میکنن، نمیدونستم چرا، شاید اصلا یه چیز منفی بود، میگفتن که اوه پارسال دیر شد اوضاعش داغون شده، مشخص نبودش ولی میدونستم، به طرز عجیبی مطمئن بودم انگار چیزی که اتفاق افتاده. الان راجع به کار بخشای مختلف دیگه هم اینجوریه. مثلا یکی از تصویراتی که مثلا 1-2 ماه پیش توی ذهنم اومد و خیلی الان مشتاقم که انجام بدم، من خیلی دوستم یه یتیم خونه داشته باشم به اسم خانه ویتو. یه تصویر توی ذهنم اومد که یه آدم پیریم، مثلا 60 سال 70 سالمه، دارم یه جایی وارد میشم، مثلا یه ریشی دارم واسه بابا نویدی، مثلا اومدم بهم میگم بابا ویتو اومده، انگار مثلا اسمی که واسه من گذاشتن بچه اینه. و الان اون یکی از اهدافمه که یکم سخت است، چون میخوام سرپرستی کاملشون رو قبول کنم، نمیخوام پارت باشه، چون دوستم کامل با من باشم، من بهشون آموزش بدم، اون چیزی که احساس میکنم بهشون کمک میکنه رو بهشون یاد بدم، حرفه رو بهشون یاد بدم. و دوستم واقعا برای افرادی که شاید دست کارتای بدی داشتن یه دست کارت خوب بیارن، افتخار کنن که توی خونه ویتو بودن، یه حس خوبی بهشون بده. استارتاپ هم هستش، الان داریم روی 2 تا استارتاپ دیجیتال کار میکنیم و استارتاپ فیزیکی حالا یکم راجبش حالا گپ زدیم جدا از حالا بخش دوربین موقعی که ضبط نمیشد، که اون حالا توی 2 سال آینده استارتاپ دیجیتال رو باز یکم نزدیکترن و میتونن هم تا یه حدی فاند همون موضوع یتیم خونه بشن. یه همچین چیزایی توی ذهنم الان هستش. و یه شات پایانی که حالا بگم از فیلم زندگیم هست اینه که مثلا توی خاک سپاریم، حالا میگم شاید کم غم انگیز باشه آدم توی انسان به این چیزا فکر کنه، ولی مثلا برای من مثلا قشنگه تا یه حدی. این تصویر دارم که مثلا توی خاک سپاریم مثلا همسرم، بچه‌ام وایستادن و مثلا کلی شخص متشخص مثلا با کت و شیک میان، مثلا دست میدن بهش و میگن مثلا همسر شما، پدر شما زندگی ما رو تغییر داد، باعث شد ما یه شانس دوباره داشته باشیم، مثلا مایی که ناامید بودیم به وجود یه زندگی خوب برای ما، شاید اینجوری بگم. آره، و اون حالا شاتیه که توی پایین زندگیم هست، شاید بگم اون دیدی که دارم. آره، تا یادی مثلا به من انگیزه میده توی تایمای سخت، وقتی بهش فکر میکنم با ارزشه برام. حالا توی این مسیری که قرار گرفتی تا الان چه چیزایی رو به دست آوردی؟ الان حالا یکم شاید عجیب باشه، من اصلا خیلی الان این حسو ندارم که فکر کنم در مجموع حدود 250-300 هزار تا دنبال کننده داری؟ ما الان بین همه پلتفرم‌هایی بخوام بگم 115 که یوتیوب، 100 که تلگرام، پیج اینستا، شاید 405 جمعاً، شاید نزدیک 600-700 هم بره. و توی اینستام فکر کنم سال گذشته تیمم آنالیز کرد 300 تا 400 میلیون ویو داشتیم بین پیجایی که اصلا زیر نظر ما هم نیستن. توی بخش سوشال مدیا حالا اگه بخوایم یکم دیتای چیتر بگیم اینه دیتا. حتی من به اون کار ندارم، من میگم مستقیم، به صورت مستقیم روی اکانت‌های رسمی خودتون 350-400 هزار نفر دنبال کننده داری دیگه. این عدد قابل توجهیه، عدد جالبیه. اورنس و اینا بماند، کاری به اون نداریم. چی به دست آوردی باش؟ چه حسی رو تجربه کردی؟ حسی که تجربه کردم خیلی، اصلا من اول کارم سعی کردم به عدد وصلش نکنم، چون فکر نکنم چیز ساده. بارها اشاره کردی که عدد برات اهمیت نداره. منظورت اینه که دستاوردی که الان احساس میکنم توی سنم دارم چیه؟ نه احساسات رو میخوام تجربه کنم ببینم چیه. افتخار شد، یه حس افتخاری دارم، به خودم افتخار میکنم با اینکه چیزای خیلی بزرگتری میخوام کنم، آدم خیلی بزرگبینی هستم، اهداف خیلی بزرگتری تو این لحظه داریم در موردش صحبت. نه دارم از این دید میگم، چون اگه بخوام طبق استانداردهای خیلی بزرگم بگم مثلا شاید از موقعیت الانم بگم اینجوری باشم که نباید خیلی بیشترم میبود. ولی اگه از اون طرف هم توی آسمون باشه هم پام روی زمین باشه، چون در نهایت هم واقعا خب یه سری دستاوردهای خوبی خدا رو شکر داشتم تا یه حدی، حالا تأثیر، زندگی کاری، زندگی شخصی، اگه توی کلمه بخوام بگم افتخار. حالا جمله دست دادی، چیزی که از دست دادم آخه بخش از این مسیره بوده دیگه. یه جمله معروفی هستش که میگه اگه عقل الانمو داشتم
اشتباهات گذشته‌مو نمی‌کردم. اگه اشتباهات گذشته‌مو نمی‌کردم عقل الانم نداشتم. یعنی جدا از اون نقدی که روی گذشتم دارم، حس منفی بهش ندارم. یه بخشی از مسیر بود. چقدر خوب بود که اتفاق افتاد. اتفاقم از سیاه‌ترین بخشی زندگی من خوشم میاد. میگم چقدر خوب بود که بود، چون الان این لحظه‌ای که شاید توی نورم بیشتر قدردان نورم. میدونی چرا این سوال میپرسم؟ با آدمایی که مرکز توجهن من صحبت میکنم، میبینم یه سری فشارهای دیگه‌ای که آدم‌ها اصلا نمیدونن وجود داره رو دارن تجربه میکنه. آها فهمیدم. داریم هزینه‌ای که توی این مسیر بوده چیه؟ آره سوشال مدیا هزینه‌ش هم داره بدون شک. مثلا من یه به قولی میشه همیشه اصلا یه پارانویایی دارم روی افرادی که دورم هستن. ناخودآگاه میاد دیگه، چون یه سری افرادی هستن که خب افراد واقعی زندگیت بودن، از صفر بات بودن تا الان. ولی خب مثلا شاید واسه اون کسی که توی سوشال مدیا بود، داره چه کسی که من باشون صحبت کردم یا یکم هم از تجربه خودم، مثلا چیزی که همیشه توی ذهن آدم میاد اینه که الان این شخصی که داره با من وارد یه ارتباطی میشه، داره با پارسا وارد ارتباط میشه یا ویتو. این یه چیزیه که گاهی وقتا توی ذهنم میاد. حالا شاید برای من اونقدر سخت نیست چون پارسا و ویتو در اصل یه نفرن، ولی خب میاد دیگه توی ذهن آدم. بله. خودگاه اینجوری که اوکی من ویتو نبودم آخه نخوایم میارن. آره دیگه یکم یعنی اصلا از جنس دیالوگا و رفتاراتو متوجه میشه. متاسفانه آره میشه خیلی سریع. مثلا خیلی از افراد فکر میکنن تفاوت رفتاریشون رو نمیشه فهمید. نه. فکر میکنن که اصلا من حواسم نیست که رفتارامون چقدر فرق کرده. مخصوصا توی آدم‌هایی که هم قبله بوده هم بعده هستن. یعنی میدونی، یعنی تغییر رفتاره رو وقتی مقایسه میکنی کامل متوجه میشی دیگه. من هیچ وقت به روی شخص نمیارم، ولی منم به روی نمیارم، ولی بر منم پیش اومده دیگه. تازه من که اصلا از دید خودم، من عمدن اومدم محصول خودم رو از خودم جدا کردم که حتی خدشه‌دار نشه. میدونی منظورم چیه دیگه؟ من نمیتونستم مثل استیون بارتلت بیام پادکستم رو روی اکانت شخصی خودم بیارم بالاتر. نه اصلا من خودم بیاد بالا. نه مثلا حتی جالب، مثلا هیچ وقت توی پیج پی وی خودم اصلا اعلام نکردم من یوتیوب دارم. من همه افراد تیکه تیکه فهمیدم. مثلا یه پستی میفرستم پارسا این تویی، مثلا داریم تو اکسپلور میبینیم سیاه‌سفیدی یادت این شکلی. آره اگه بخوام یکی از سختیاشو بگم، یکی توی ارتباطات کمک میکنه. توی ارتباطات جای مختلف آدم دعوت میشه، یه جایی به نفعشه، توی مذاکرات بهش کمک میکنه، لورج داره، یعنی قدرت بیشتری داره چون اینفلوئنسر و اینفلوئنس قدرته. ولی خب توی ارتباطات خب یکم همیشه این یه صدایی توی ذهن اینجوریه که منو میخوان انگیزه این شخص چیه. آره. با ویتو داره دوست میشه یا با پارسا. روابط احساسی رو میتونه یکم سخت بکنه، چون ایدئال ترین حالت اینه که اون شخص وقتی یه شخص وارد رابطه است با پارتنرش راحت باشه. و مثلا چیزی من شاید توی ذهنم بیاد اینه که 1% اون رابطه اونجوری که می‌خواستیم پیش نرفت، چون آدم نمیدونه دیگه، واقعا مشخص نیست. من میتونم به اون شخص اون قدری اعتماد داشته باشم که هیچ چیزی رو پابلیک نکنه یا نه. ما تو خارج از ایران میدونی که چیکار میکنن؟ شکایت اینه که NDA امضا میکنن قبل وارد رابطه. یعنی حقوقی شروع میکنن رابطه. حالا توی نه آخه من کلا اونم آخه حس خوبی نمیده به طرف دیگه. کاملا احساس بیزنسی به آدم داره. آره مثلا یه صحبت سری دیتی هستیم داریم، مثلا خیلی صحبت می‌کنیم، میگم قربونتم این قرار دادم امضا کن لطفا. آره دیگه مثلا من خودم خب ایدئال دوست دارم آدم توی حالت واقعیش باشه، اون فضای امن دیگه به هر حال رابطه. ولی خب آدم ساید خودش رو میدونه. نکرده. یعنی درسته گفتی من آدم درونگرایی بودم، خلوت‌تر رو دوست داشتم فلان، ولی حسی منظورم نمیتونم بگم، چون تنهایی رو فعلا خودم ایجاد کردم هنوز نمیشه گفت. چون تنها من مثلا تنهاییت عمیق‌تر نشده. تنهایی آخه من دوست دارم، نمیتونم خیلی چی بگم. ولی سوال من این نیستش که تنهایی بده خوبه، دوست داری دوست نداری. تنها ترت کرده یا نه؟ جوابش ساده است. تفریح نره دیگه. آخه بحث تفریح نیست. وقتی خود آدم خودش رو تنها کرده نمیتونه به برند بسپاره، میدونین؟ یعنی من خودم آگاهانه گفتم که یکم این چیه اجتماعی باید کمتر باشه چون روی کاره هستم. واسه همین سوالتون هم وقتی میفهمم خیلی نمیتونم بگم که اوکی این از طرف برنده بوده یا خودم بوده، یعنی چیزی بوده که از خودم اومده. فکر کنم جواب پخته‌اش 1-2 سال دیگه میاد که خودم
تصمیم میگیرم که یکم بیشتر توی اون ساید اجتماعی برم، چون من به واسطه کارم خیلی تا خب توی اتاقم مثلا دارم کارامو میارم جلو. برند می بود یا نمی بود تا یه حدی این پلنم بودش و یکم هم خودم ارتباطات اجتماعیمو محدود کردم. من شاید هفته یک بار دو بار یه شب مثلا با یکی از دوستام برم بیرون، یه گپی با هم بزنیم، من دوباره سر کارم هستم. واسه من شاید هنوز کامل متمرکزی روی ویتو بیزنس ها و حالا خودم تا یه حدی. واسه من فعلا نمیشه گفت، چون میدونم اون سواله از روی هزینه‌های برند اومده دیگه که چه هزینه‌ای داشته برای زندگی شخصی. چون از طرف برند نبوده فکر نکنم بتونم یه جواب پخته‌ای بدم. شاید حالا توی راند دوم صحبتمون روی کوزی کورنر 1 سال 2 سال دیگه اون موقع بتونیم قشنگ بپریم روی این سوال، ببینیم که چی. آره ببینیم اون موقع چه خبره. حالا آره هزینه‌اشو داره. من استراب اجتماعی و اینا بهت نمیده؟ قطعا تجربه اینو داشتی، رفتی یه جا شناختن اومدن جلو. استراب اجتماعی اصلا موقعی که شخص مجبوره که هیچ خب تجربه بدی نیست. مثلا به خاطر اون برندی که ساختم اصولا اون شخص خوشحال، یه احترامی داره. خوشبختانه آره چون بعضی از افراد اصلا قشنگ مشخص بعدشون میاد شناخته بشن، چون میدونم به اسم خوبی شناخته شده نیستن. نه اصلا اسم خوب و بد نه، مدل شناخته فرق داره دیگه. آره که این همون کسی که همینجوری یه سری ویدیو فام میسازه یا نه این کسی که زندگی متغیر داده. حالا وایسا، من وقتی داری با چه میدونم یه کاراکتر جدی باش صحبت میکنی یک مدل رفتاری باهات دارن، وقتی همش داری میگی میخندی شیطونی میکنی یک مدل دیگه. آره. ما یکی از مهمونامون تعریف میکردش چون ویدیوهای گروهی میسازن، میگفتش میان مخاطبامون که عموما بچهای جوون و نوجوونن گیر میدن فلانی کجاست؟ قبل اینجا کجا بودی؟ اون رابطه پاراسوشال است دیگه. چون و عجیبم هست دیده اون کانتنت کریئتوره، چون مخاطب اونو کامل میشناسه ولی برای اون یه چهره جدیده. آره. که مثلا تو رو نمیشناسم چرا این اتفاق افتاده. بعد میگفت احساس بازجویی به من دست میده. اینقدر سوال پشت سوال و فشار پشت فشار. نه من خدا رو شکر هیچ وقت اون چیزو نداشتم، چون رابطه توی حالت خوبی ساخته شده. آره یه جنس دیگه هم مثلا ساخته شده. مثلا همیشه خوشحال میشم، همیشه مشتاقم اتفاقا. همون لذت میبرم. خیلی منم لذت میبرم یه نفر میاد یه چشمک میزنه دمت گرم محتوات باحاله. آره همیشه خوشحال کننده بود. حتی یه کله تکون دادن، یه سر تکون دادن هم انگیزه بخشه. نه من برای من چیزی هم که خیلی خوشحال کننده است توی هر گروه سنی که اصلا میبینم چقدر آدم محترم و باحالیه. یعنی میگم مثلا چقدر حال میکردم با رفیق میشدم. این خیلی همیشه واسم جالبه. ولی تایمایی هم کانتکتشون رو میگیرم. یعنی دارم حالا توی کانتکتام. نه این چیز خیلی خوشحالم میکنه که چون آدم چیزی که توی ذهنش میاد اینه که غیر مستقیم به خاطر محصول محتوای من شاید این شخص توی این مسیر قرار گرفته. خیلی خوشحال کننده است همیشه. و من دیدم برای مثلا کسایی که تولید محتواشون مثلا روی پرانک بوده، پرانک‌های عجیب، مثلا توی جای پابلیکی دیدمشون و اصلا سرش پایینه، طرف نمیخواد شناخته شده باشه چون میدونه توی ذهن طرف توی حالت خوبی شناخته شده نیست. و به نظر من یه چیزی است که همه کانتنت کریئتورها باید توجه کنن که به چه قیمتی داری شناخته میشی، چون نمیشه یه سری چیزا رو اینترنت نمیشه پاک کرد. اصلا رپیوتیشن میشه یه تیم پیاری باشه، یه کسه مثلا یه 10 نفر روانی داشته باشه بیافتن روش، نه اونم میشه. خیلی سخته. و اصلا یکی بالاخره مثلا محمد جرجانی پیدا میشه، وب‌آموز، نمیدونم میشناسی یا نه. آره فکر کنم دیدمش. وب‌آموز کلاهبرداره اینترنتی تو ایران و چهره‌های پرمخاطبی که دارن از مسیرهای بد جیب ملت رو خالی میکنن و کارایی میکنن. آره میره پیدا میکنه، قشنگ عقبشون رو میکشه بیرون، اعلام میکنه. من داشتم پیامایی اصلا. ببین اصلا عجیب غریبا میره مثلا رد پای دیجیتال طرفو از 10 سال پیش اطلاعات میکشه بیرون. از اینترنت هم هیچی پاک نمیشه. یعنی حتی عجیب ترین آدم ها هم بیان بگن که ما میریم پاکسازی کامل میکنیم، رد پای دیجیتال تا آخر عمرمون مونده. نه اصلا تو ایران که حالا تو خارج حالا یکم پیشرفته تر میکنم، تو ایران نهایت کاری که طرفتونه بکنه اینه که اصلا کامنتاشو لیمیت کنه و فالوور فیک کنه که میشه فهم. من خودم هم پیامایی داشتم که اصلا پیج گنده ولی پیج رو نگاه میکنم میفهم این یه چیزی زیر نیم کاسه هستش، این پیج حس نرمالی نمیده، یه حسی روش من دارم
و واسه همین هم خیلی تایم سرد رفتار میکنم مثلا، چون خب چیزی ندارم که بخوام مثلا من هیچ وقت مثلا کلا آدمی نیستم غیر محترمانه با کسی کلا صحبت کنم، ولی مثلا خیلی از افراد سعی میکنن حالا به خاطر اینکه میدونم من شناخت روی موضوعات مختلف دارم منو بیارن توی دایره خودشون، ولی من بلافاصله بعد اینکه فقط حس رو بگیرم میفهمم که نه، قشنگ میتونم بو بکشم که تو هدفی که داری اصلا هدف خوبی نیست، سالم نیست، یه آورای منفی دور خودت داری، میشه فهمید. بریم سمت جمع‌بندی. توی این گفتگویی که داشتیم کمک کردی که من تو رو بهتر بشناسم، ببینم که چرا اومدی سراغ تولید محتوا روی یوتیوب فارسی، چرا اصلا باید بری سراغ محتوای جدی وقتی که محتوای سرگرمی داره ازش استقبال میشه. در مورد مسیر رشدت با هم دیگه گپ زدیم، اتفاق جالبی رو تجربه کردی، توی یک بازه زمانی کوتاه روی یوتیوب 3,000 تا مخاطب پیدا کردی، توی یک بازه زمانی کوتاه 400-500 هزار تا مخاطب به دست آوردی توی مجموعه پلتفرمات. لطف کردی دستمون رو گرفتی، بردی توی یه نقطه طلایی زندگی خودت، توی 17-18 سالگی، مسیری که توی خیابون ولیعصر دویدی به سمت تجریش و تصمیم‌های جدی که بعد اون شب برای زندگیت گرفتی. در مورد خود یوتیوب فارسی با هم صحبت کردیم. در مورد دغدغه‌ها و انگیزه‌هات، اینکه چه فرصت‌هایی رو پیش پات گذاشته، چه اهدافی رو انتخاب کردی، چه چیزهایی رو ازش گرفته، چه بهایی رو پرداخت کردی برای موقعیت که امروز درش قرار گرفتی. در مورد مدل انتخاب محتواهات، موضوعایی که بررسی می‌کنی، چرا اصلا مخاطب دوستشون داره، چه چیزهایی درش وجود داشته که مخاطب دوست داشته، با هم صحبت کردیم. یکی از چیزهای جالبی که کلی برای من داشت اطلاعاتی بود که بهم در مورد مخاطبین جنزی و جن آلفا متولدین دهه 70-80 دادی که اصلا چجوری دارن نگاه میکنن به محتوا، چه چیزی براشون جذابه. این یکی از چیزهای جالبی بودش که برای من خیلی کار کرد. امیدوارم برای بقیه هم کار کنه. در مورد این صحبت کردیم که چطور روی اونا تأثیر بذاریم. کلی بالا و پایین رفتیم توی این گفتگو در مورد خود کانتنت، تأثیر مخاطب برش، چه کار کنیم که محتوای مفیدتری تولید کنیم، محتوای اثرگذارتری تولید کنیم، صحبت کردیم. در مجموع بخوام بگم کمک کردی تا من هم خودت رو بهتر بشناسم، هم ارتباط عمیق‌تری رو باهات برقرار کنم. فکر میکنی آیا چیزی مونده بخوای بهش نور بپردازی، متمرکز بشی بهش، برامون چیزی بگی؟ فکر کنم صحبتایی که داشتیم به صورت کلی پکیج جالبی و حالا به اون دوستی که الان همراهمون بود تو این صحبت ارائه دادیم. شاید فقط یه جمله‌ای که آخر هر ویدیو میگم، این که اون شخص همیشه یادش باشه که درد یا لذت کاری که انجام میدی نمیمونه، اما افتخار یا شرمندگیش چرا. سوال آخرم بپرسم، چرا ویتو؟ اولین باری که کتاب گادفادر رو خوندم باهاش آشنا شدم. اسم گادفادر دون کارلئون یا ویتو کارلئونه و اسمی بود که برام جذاب بود. اصلا اسمشو دوست داشتم، وزنی که داشت. یکم تحقیق کردم، معنی اسم ویتو یا ویتا میشه زندگی. یه جورایی گفتم اگه قراره یه اسمی داشته باشم دوست داشتم که این اسم باشه، اما یه تی اضافه کردم. ویتوی من 2 تی داره و اون بود برای این بودش که حالا شاید بیشتر دیده انحصار برنده، چون اسم ویتو اسمیه که زیاد استفاده شده. با شرکت‌های ما حتی کار کردیم که اسم ویتو داشتن. یه تی اضافه کردیم و یه فلسفه‌ای حول محورش ساختیم که بهترین نسخه ما. اگه هدفمون این باشه که توی زندگی نه حتما بهش برسیم، حتی اگه بهش نزدیک باشیم، حتی توی مسیرش هم باشیم، اون تجربه زندگی تجربه با ارزشی میتونه باشه. اسم برند و فلسفه‌ایه که دنبال کننده هاش و خود من بهش اهمیت میدیم. پارسا دمت گرم به کوزی کورنر اومدی. مرسی از دعوت. ممنونم ازت. خسته نباشی. همونطور که دارید میبینید برای این برنامه کلی آدم زحمت کشیدن.
از شما یه خواسته بیشتر نداریم. کمک کنید دامنه مخاطب کوزی کورنر گسترده تر بشه. ما رو به کسانی که دغدغه خلاق‌تر شدن دارن، دغدغه رشد و توسعه فردی دارن پیشنهاد بدید. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.